سوره بقره یعنی گاو در مدینه نازل شده است و از 286 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. این گونه حرفهای مقطعاند در اول سوره ها می آیند. یعنی این سیر قرآنی است. به ظاهر این حرفها ایمان داریم و علم آن را به الله می سپاریم. تفسیر معالم التنزیل تالیف ابو محمد حسین ابن مسعود بغوی. در این اشاره است به اعجاز قرآن و حجت آوردن بر مشرکان. این به آن دلالت می کند که عرب ها مثل این گونه وحی الهی آوردن نتوانستند. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. این همان کتابه که در آن هیچ شک نیست و از جهت روشن بودنش به هیچ کس درست نیست که در آن شک کند. از این کتاب بهره میبرند متقیان، آنان که از الله میترسند و حکمهای او را پیروند. این کتاب پرهیزگاران را رهنماست. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. آنان که ایمان می آورند به غیب که حسیات و عقلشان آن را درک نمی کند مگر به طریق وحی که الله به رسولانش می فرستد. یعنی ایمان این کلمه است که در بر می گیرد اقرار کردنی به الله، ملائکه ها، کتاب ها، رسولان، روز آخرت و تقدیر نیک و بد را و نیز اقرار کردنی با زبان و عمل کردن با دل، زبان و جوارح است. یعنی آنهایی که از عذاب الله حذر می کنند و امیدوار رحمتش می باشند. از کتاب تفسیر قرآن عظیم تالیف عبدالفدا اسماعیل ابن عمر ابن کثیر. و آنان بنابر تصدیقشان به غیب نماز را در وقتش موافق شریعت محمد صلی الله علیه و سلم ادا می نمایند و از آنچه روزیشان داده ایم نفقه می دهند. یعنی نفقه واجبی مانند زکات، نفقه زن و فرزند و نفقه مستحبی مانند همه کارهای خیر. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. و آنان که به آنچه بر تو نازل شد قرآن و حکمت یعنی سنت و بر پیامبرانی پیش از تو مانند تورات، انجیل و غیرها نازل شده است ایمان می آورند و به آخرت باور دارند. یعنی زنده گردانیدن بعد از میرانیدن و آنچه در آن از حساب و جزا است. در آیت ذکر آخرت بیان شده است، زیرا ایمان آوردن به آن از بزرگترین چیز است که مؤمن پرهیزگار را بر اجرای طاعت وادار می کند و از محرمات دور می سازد و به محاسبه نفس بیدار می کند. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. کسانی که دارای این گونه صفاتند با نور پروردگارشان و توفیق از جانب خالقشان در حیات دنیا عمر به سر میبرند و خود نجات یافتگانند. آنچه را که طلب کرده اند دریافتند و از بدی آنچه که گریختند نجات یافتند. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. کسانی که
آنچه به تو نازل شد از جانب پروردگارت انکار کردند و تکبر ورزیدند و ظلم و ستم کردند، هرگز در آنها ایمان واقع نشود. آنان کافرانند. برابر است خواه بترسانی یا نترسانی، ایمان نمی آورند. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم. الله بر دلهایشان و بر شنواییشان مهر و بر بیناییشان پرده نهاده است و به سبب کفر و سرکشیشان در جهنم برایشان عذاب بزرگ آماده کرده است. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنین. و بعضی از مردم که بین مؤمنان و کافران حیران و سرسان می گردند، می گویند با زبانشان به الله و روز قیامت ایمان آورده ایم، حال آن که صدقاً ایمان نآورده اند. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. این گروه منافقان با جهالت خود الله و مؤمنان را به اظهار کردن ایمانشان و پنهان کردن کفرشان می فریبند و نمی دانند که عاقبت فریبشان بر خودشان بر می گردد و حال آن که این را حس نمی کنند. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. در دلهایشان بیماری هست، یعنی شک، نفاق، پلیدی و فساد، و الله نیز بر کسلیشان بیفزوده است و به جزای دروغی که گفتند برایشان عذاب است دردآور. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. و چون به آنها نصیحت ها گفته شود که در زمین فساد نکنید، بنابر فاش کردن سر مؤمنان و دوست گرفتن کافران می گویند ما مصلحانیم، یعنی نیکوکارانیم. الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. آگاه باشید که اینها خود فسادکارانند ولی به سبب جهل و سرکشیشان حس نمی کنند. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. و چون به آنان یعنی منافقان گفته شود که شما نیز مانند دیگر مردمان یعنی مثل ایمان صحابگان ایمان بیاورید، می گویند آیا ما نیز هم مانند بیخیردان ایمان بیاوریم؟ الله تعالی سخنان آنان را رد کرد و فرمود آگاه باشید که آنان خود بیخیردانند و نمی دانند. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. و چون منافقان و مؤمنان وامی خورند می گویند ایمان آوردیم و چون به نزد شیطانهای خیش یعنی پیشروان کفر برگشته رفتند می گویند ما با شما هستیم، ما مؤمنان را مسخره می کنیم. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. الله است که آنها را مسخره می کند و آنها را به حال خود می گذارد تا همچنان در طغیان خیش سرگردان بمانند و گمراهی و حیرتشان زیاد گردد و آنها را بر مسخره کردنشان جزا دهد.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. اینها منافقان گمراهی را به هدایت خریدند، پس تجارتشان سود نکرد، یعنی کفر را اختیار کردند بر ایمان و در شمار هدایت یافتگان در نیامدند. این است زیان آشکارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. حالی یک گروه از منافقان که به زبان نه به دل به رسالت محمد صلی الله علیه و سلم ایمان آوردند و بعد از آن کافر شدند، مثالشان مثل آن کسی است که آتش افروخت، چون اطرافش را روشن ساخت الله روشنایی از آنان باز گرفت و نابینا در تاریکی رهایشان کرد و نه راه یافتند و نه از آنجا بیرون آمدند. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. کر هستند و خوبی ها را نمی شنوند، گنگانند و نمی توانند سخنی نیک بر زبان آورند و در مقابل حق کور هستند و به این سبب نمی توانند که به سوی ایمان را که ترک کرده بودند بازگردند. او كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. یا حال دیگر منافقان که برایشان حق ظاهر می گردد و باری دیگر در آن شک می کنند، به مانند حال جماعت است که در صحرا راه می روند و چون به باران سخت گرفتار آمده باشند که از آسمان فرو ریزد و در آن تاریکی ها رعد و برق باشد و از ترس صدای آنها و از ترسیدن از مرگ انگشتان خود را در گوشهایشان نهند، الله از هر سو آنها را یعنی کافران را احاطه نموده است. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. نزدیک است که برق چشمهایشان را برباید، هرگاه برق به آنها روشنی دهد در آن روشنی راه روند و چون راه را بر آنها تاریک کند بیستند و اگر الله میخواست هر آینه شنوایی و بینایی های آنها را می برد، به درستی که الله در همه وقت بر همه چیز توانا است. یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. الله برای تمام مردم ندا کرده می گوید ای مردم، پروردگارتان را با توحید عبادت کنید که شما را با نعمتهای خود تربیه نمود و از او بترسید و دین او را مخالفت نکنید. هر آینه شما را از نیستی و کسانی که پیش از شما بودند به وجود آورد تا اینکه شما از پرهیزگاران باشید که الله از آنها راضی است و آنها از الله راضی هستند. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم
فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. آن اللهی که زمین را چون گلیم بیانداخت و آسمان را چون بینای برافراخت و از آسمان آب فرستاد و با آن آب برای روزی شما از زمین هر گونه ثمره بیارانید و خود می‌دانید که الله در آفرینش مخلوقات خود کسی را شریک نگرفته است. این چنین نباید برای الله در عبادتش چیزهای را شریکان او قرار دهید. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و ای کافرانی سرکش، اگر در آنچه بر بنده خویش نازل کردیم در شک هستید و گمان میکنید که آن از نزد الله نیست، پس سوره نیز مانند آن بیاورید و غیر الله همه مددگارانتان را فرا خوانید اگر در دعواهایتان راستگو باشید. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. و هرگاه چنین نکرده اید که هرگز نتوانید کرد، پس بترسید از آتشی که برای کافران مهیا شده. هیزم آن مردمان و سنگ‌ها هستند. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. و با آن کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند مژده ده که در آخرت برایشان بستان‌هایی است و قصرهای عالی مرتبه و درختان سایه افکند که زیر آنها جایها جاری می شوند و هرگاه از آنجا از میوه‌های گوناگون روزی داده شوند گویند پیش از این در دنیا از چنین میوه‌های داده شده بودیم و هر وقتی که از آن میوه‌ها چشیدند طعم و لذت نوی را یافتند، گرچند که این میوه‌ها مانند به یکدیگرند. و نیز در آنجا همسران پاکیزه دارند و در جنت نمی میرند و از آنجا بیرون نمی شوند و آنجا جاویدانه باشند. معنای همسران پاکیزه تازه از افلاسی های حسی به مانند بول و حیض و پاک از افلاسی های معنوی به مانند دروغگویی و بداخلاقی. تفسیر سعدی. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. همانا الله از حق شرم ندارد که چیزی را خاطررسان کند گرچند کم یا زیاد باشد. به مانند پشه و بالاتر از آن مثل بزند، اما آنهایی که ایمان آوردند می‌دانند که این مثل راست و از پروردگارشان است. و اما آنهایی که کافرند مسخره می‌کنند و می‌گویند الله به آن مثل چیز خواسته است. الله به آنها جواب می‌دهد که مراد از این امتحان است، بین مؤمن و کافر را جدا می‌کند و به سبب وی
بسیاری را گمراه می کند و به سبب وی بسیاری را هدایت می کند و الله کسی را ظلم نمی کند و کسی را از راه حق باز نمی دارد بجز فاسقان یعنی بدکارانی که از طاعت پروردگارشان خارج می شوند. معنای فاسق: کافر و منافق به سبب از طاعت پروردگارشان بیرون برآمدنشان فاسق نامیده شدند. تفسیر طبری: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. کسانی که پیمان الله را پس از بستن آن می شکنند و آنچه را که الله به پیوستن آن یعنی نزدیکی کردن به خویشاوندان فرمان داده می برند و در زمین فساد می کنند، زیانکارانند. یعنی و آن پیمان یعنی الله را یکه و یگانه عبادت کنند و به او شریک نآورند. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ای مشرکان، چگونه الله را انکار میکنید و به او شریک می آورید در حالی که مرده بودید و او شما را زنده ساخت، باز شما را می میراند و در قبر قرار می دهد و روز قیامت شما را زنده می کند و آنگاه برای حساب و جزا به نزد او باز می گردید. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. اوست که همه چیزهایی را که در روی زمین است برایتان بیافرید تا که شما از آن منفعت برید و آنگاه به آفریدن آسمان پرداخت و هر 7 آسمان را بیافرید و او از هر چیز آگاه است. و اذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. و ای پیامبر به یاد آر چون پروردگارت به فرشتگان گفت من در زمین خلیفه می آفرم. گفتند پروردگارا ما را آگاه و بیان کن حکمت در خلق شدن آنان چیست که آنها در روی زمین فساد کنند و ستمگرانه و با دشمنی خون ناحق ریزانند و حال آن که ما تو را ستایش میکنیم و تسبیح میگوییم و به بزرگی یاد میکنیم. گفت من آن دانم که شما نمیدانید. مراد از آن آدم علیه السلام است که او را الله در روی زمین جانشین قرار کرد برای برپا کردن فرموده ها و به جا آوردن وصیت های. تفسیر بغوی: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. و آموزانید به آدم همه نامها را، سپس آنها را به فرشتگان عرضه کرد و گفت اگر راست میگویید مرا به نامهای اینها خبر دهید. مراد از نامهای همه موجودات است. تفسیر بغوی: قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فرشتگان گفتند تو را به پاکی یاد میکنیم، ما را هیچ دانش نیست مگر آنچه تو به ما آموزانده ای
به درستی که تو دانا و با حکمت هستی. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. الله گفت ای آدم آنها را از نامهایی که از دانستن آن عاجز ماندند آگاه کن، چون از آن نامها آگاهشان کرد. الله به ملائکه ها گفت آیا به شما نگفتم که من پنهان آسمان ها و زمین را می دانم و بر آنچه آشکار می کنید و پنهان می داشتید آگاهم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. و چون به فرشتگان گفتیم آدم را سجده کنید، همه سجده کردند جز ابلیس که روی گرداند و خودسرانه خود را از انسان بالا دانست و او از زمره انکار کنندگان و نافرمان روایان الله گردید و کافر شد. و چون به فرشتگان گفتیم آدم را سجده کنید، بر دو قول است. صحیح ترین آن سجده حقیقی برای آدم علیه السلام و دیگری در بر میگیرد معنای اطاعت و به جا آوردن امرهای او تعالی را. و این سجده سجده تعظیم یعنی تحیه سلام است، نه سجده عبادت. تفسیر بغوی. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. و گفتیم ای آدم خود و همسرت یعنی حوا در بهشت جای گیرید و هر چی خواهید و هر جا که خواهید از ثمرات آن به خوشی بخورید و به این درخت نزدیک نشوید که به گروه ستمکاران درآید. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. پس شیطان هر دو را به خطاگی انداخت، یعنی از وسوسه شیطان فریفته شده از آن درخت من شده بخوردند و آن دو نفر آدم و حوا علیه السلام را از بهشتی که در آن بودند بیرون راند. گفتیم فرود آید، بعضی از شما دشمنی بعضی دیگر خواهد بود، یعنی آدم، حوا و شیطان، و قرارگاه و جای برخورداری شما تا روز قیامت در زمین باشد و برای شما در زمین تا مدت آرامگاه و بهره‌مندی است. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحیم. و آدم از پروردگارش چند کلمه تعلیم گرفت، پس الله توبه او را پذیرفت، زیرا به تحقیق توبه پذیر و مهربان است. یعنی و آن کلمه ها این هایند: ای پروردگار ما، به خود ستم کردیم و اگر ما را نبخشی و بر ما رحمت نکنی از زیان دیدگان خواهیم بود. تفسیر طبری. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. گفتیم همه از بهشت فرود آید، پس اگر از جانب من راهنمایی برایتان آمد و کسانی که هدایت مرا پیروی کنند، برای آنها در آخرت هیچ ترس نیست و آنها غمگین نمی گردند. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و کسانی که انکار کنند و آیاتهای ما را دروغ برآورند خود اهل جهنمند و جاویدانه در آنجا خواهند بود. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. ای بنی اسرائیل، نعمتی را که به شما ارزانی داشتم به یاد بیاورید و شکر مرا به جا آورید و به عهد من وفا کنید تا به عهدتان وفا کنم و از من بترسید. بنی اسرائیل یعنی ذریات یعقوب علیه السلام، تفسیر طبری. اما معنایی تا به عهدتان وفا کنم یعنی عهدی که به شما کردم در تورات بیان کنید برای مردم که محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده الله است و به او و به آنچه که از نزد الله آورده است ایمان آورید و اگر در دنیا چنین کردید به عهدتان وفا کنم و شما را داخل بهشت گردانم. تفسیر طبری. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ای بنی اسرائیل، با آنچه که نازل کرده ام کتاب شما را تصدیق می کند ایمان بیاورید و از نخستین کسانی که این کارش می کنند نباشد و آیات مرا به بهای اندک نفروشید و از من بترسید و تنها به طاعت من عمل نمایید و از نافرمانی من دور ایستید. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. و حق را که برایتان بیان کردم به باطل نیامیزید و با آن که حقیقت را روشن می‌دانید از صفت رسول الله صلی الله علیه و سلم که در کتابتان ذکر شده است پنهانش نکنید. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. و در دین اسلام داخل شوید و نماز را به طریقی که رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشته است برپای دارید و زکات فرضی را بدهید و با رکوع کنندگان که از امت محمد صلی الله علیه و سلم می باشند رکوع کنید. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. چی بد است حال شما و حال علمای شما وقتی که مردم را به نیکی یعنی طاعت فرمان می دهید و خود را فراموش می کنید و مردم را به نیکی بزرگ امر نمی کنید که وی اسلام است و حال آن که تورات را می خوانید که در آن ایمان آوردن به رسول الله صلی الله علیه و سلم امر شده و صفتهایش ذکر شدند. آیا عقل را کار نمی فرمایید؟ واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. و در همه کارهایتان با تمام نوعهای صبر و این چنین از نماز یاری جوید به درستی که نماز دشوار است جز برای اهل خشوع یعنی خاکساران فروتنان در طاعت. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. آنان که می‌دانند با پروردگار خود دیدار خواهند کرد و یقین می‌دانند که بعد مرگ روز قیامت نزد او تعالی برای حساب و جزا باز می‌گردند. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ای بنی اسرائیل،
نعمت بسیاری را که بر شما ارزانی داشتم و شما را در زمان خود به بسیار آمدن پیامبران از شما و کتاب‌های نازل شده به مانند تورات و انجیل بر جهانیان برتری دادم. به یاد بیاورید. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. و از روز بترسید که کسی از کسی چیزی را کفایت نکند و از کسی شفاعت پذیرفته نشود و از هیچ کس عوض گرفته نشود و آنها یاری داده نشوند. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. و نعمت‌هایمان را به یاد آرید آنگاه که شما را از ظلم فرعونیان رهانیدم. شما را شکنجه های سخت می کردند، پسرانتان را می کشتند و زنانتان را زنده می گذاشتند تا برای آنها خدمت کنند و در این آزمایش بزرگی بود از سوی پروردگارتان. می بایست که شما در هر عصر و زمان شکر الله را بجا آورید. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. و نعمتمان را به یاد آرید هنگامی که دریا را برایتان شکافتیم، پس شما را نجات دادیم و فرعون و لشکرش را غرق ساختیم و شما نگاه میکردید. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. و نعمتمان را که به شما ارزانی نمودیم به یاد آورید وقتی که ما وعده نمودیم به موسی 40 شب برای فرود آمدن تورات که در آن هدایت و نور است برای شما و شما در مدت نبودن موسی فرصت را غنیمت دانسته گوساله را که با دستان خود ساخته بودید پرستش کردید و حال آن که ستمگر بودید. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. پس گناهانتان را عفو کردیم و بعد از بازگشتن موسی علیه السلام توبتان را قبول کردیم باید که سپاسگزار باشید. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. و به یاد آرید آن هنگام را که به موسی کتاب و فرقان دادیم که جدا کننده بین حق و باطل و آن تورات است تا بود که راه یابید و به گمراهی دچار نگردید. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. و نعمت را که به شما ارزانی نمودم به یاد آورید وقتی که موسی به قوم خود گفت ای قوم من، شما به سببی که گوساله را پرستیدید بر خود ستم روا داشتید. اینک به درگاه آفریدگارتان توبه کنید و یکدیگر را بکشید که چون این کار در نزد آفریدگارتان بهتر است از جاوید ماندن در دوزخ. پس شما چون این امر را به جا آوردید الله توبه شما را پذیرفت زیرا توبه پذیر و مهربان است. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً
فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. و به یاد آورید که گفتید ای موسی ما تا الله را به آشکار نبینیم به تو ایمان نمی آوریم. و همچنان که می نگریستید صاعقه یعنی آتشک یعنی برق از آسمان فرود آمد و شما را به سبب گناهانتان هلاک ساخت. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. و شما را پس از مردن زنده ساختیم باید که سپاسگزار شوید. این مرگ برای آنها عقوبت بود بعد از آن به اجل خویش فوتیدند. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. و به یاد آورید آن نعمتی را که بر شما ارزانی نمودیم وقتی که در زمین سرگردان بودید و از گرمی آفتاب ابر را سایبانتان گردانیدیم و برایتان من و سلوا فرستادیم و برایتان گفتیم بخورید از این چیزهای پاکیزه که شما را روزی داده ایم و در مخالفت دین نروید. ولی آنها به جا نآوردند و آنان بر ما ستم نکردند بلکه بر خود ستم میکردند زیرا عاقبت ظلم بر خودشان بازگردنده است. معنای من و سلوا طعام عسل مانند بدون نوع از پرنده. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. و به یاد آورید آن نعمتی را که به شما ارزانی نمودیم و گفتیم که به این شهر یعنی بیت المقدس درآیید و از آن نعمتهای آن هرچی و هر جا که خواسته باشید به فراوانی بخورید ولی سجده کنان از دروازه داخل شوید و بگویید پروردگارا گناه از ما کم کن تا خطاهای شما را بیامرزیم و به پاداش نیکوکاران بیفزاییم. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. پس ستمگاران از بنی اسرائیل آن سخن را به سخن دیگری غیر از آنچه به آنان گفته شده بود تبدیل کردند و بر آنان به سبب سرکشیشان و بیرون آمدنشان از طاعت پروردگار عذاب آسمانی فرود آوردیم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و به یاد آورید آنگاه که تشنه لبان و سرگردان بودید پس موسی برای قوم خود آب خواست گفتیم عصایت را بر سنگ بزن پس 12 چشمه از آن برآمد. هر گروه محل آب نوشی خود را بدانست تا بینشان کشمکش نشود و برایشان گفتیم از روزی الله بخورید و بیاشامید و در روی زمین با فساد سرکشی نکنید. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. و به یاد آرد وقتی که ما به شما طعام یعنی شیرین و پرنده اشتها بخش فرود آوردیم مثل عادتتان ناشکری کردید و به تنگی و ملال دچار گشتید. پس گفتید ای موسی ما بر یک نوع طعام نتوانیم صبر کرد. از پروردگارت بخواه تا برای ما از آنچه از زمین می روید چون سبزی، بادرنگ، گندم و نسک و پیاز بیرویاند. موسی گفت آیا می خواهید آنچه را که بهتر است و آنچه پستر است عوض کنید؟ از بادیه به شهر باز گردید که در آنجا هر چی خواهید به شما بدهند. آنها خواهش نفس خود را برخواست الله بالا دانستند. وقتی که به شهر وارد شدند مقرر شد بر آنها خواری و بیچارگی و به خشم الله نزدیک شدند و این بدان سبب بود که به آیات الله کافر شدند و پیامبران را به ناحق کشتند و نافرمانی کردند و تجاوز نمودند. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کسانی که از این امت ایمان آوردند به الله و رسولش و عمل کردند به شریعت او و کسانی که پیش از بعثت پیامبر یعنی پیامبر شدن محمد صلی الله علیه و سلم از امتهای پیشینه از یهودیان و نصرانیان و سابیان که بر فطرتشان باقی بودند و همگان خالص به الله و به روز جزا ایمان آوردند به کار شایسته کردند. الله به آنها جزای نیک می دهد و نه بیمناک می شوند و نه غمگین. معنای سابیان گروهی از اهل قبله که خود را بر آیین ابراهیم علیه السلام می دانند و در جنوب عراق زندگی می کنند، هرچند که در تفسیر سعدی آنها را گروهی از نصارا ذکر کرده است. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. و به یاد آرید ای بنی اسرائیل آن زمان را که با شما پیمانی سخت بستیم که ایمان به الله آرید و یگانه او را عبادت کنید و کوه طور را بر بالای سرتان بداشتیم و برای شما گفتیم آنچه را که به شما داده ایم مستحکم بگیرید وگرنه کوه طور را بر بالایتان سرنگون سازیم و آنچه را که در آن است به خاطر بدارید تا بود که پرهیزگار باشید. کوه طور نام کوهی است در نیم جزیره سینا در مرز فلسطین. در آنجا موسی با پروردگار خود مناجات کرد. تفسیر طبری. ثم تولیتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرین. باری دیگر بعد از گرفتن پیمان و نگاه داشتن کوه بر بالایتان رو گردانیدید
و اگر فضل و رحمت الله نمی بود همانا شما در دنیا و آخرت از زیانکاران می شدید. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. و ای جماعت یهودیان بیشک دانستید آن گروه را که روز شنبه از حد خود تجاوز کردند، یعنی حیله اندیشیدند، روز شنبه برای صید کردن ماهی ها و تور گذاشتند و خندق کندند تا ماهی ها را به دست آورند و روز یک شنبه ماهی های صید شده را گرفتند، زیرا صید روز شنبه برایشان حرام بود. پس به آنها خطاب کردیم میمون های خار شده باشد. تفسیر بغوی. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. و آنها را برای گناهانشان عبرتی همزمانانشان و آیندگان و پند برای پرهیزکاران گردانیدیم. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. ای بنی اسرائیل، جنایت پیشگذشتگان خود، سرکشی و جدالشان با موسی علیه السلام را به یاد آورید که آن وقت موسی به قوم خود گفت الله فرمان می دهد که گاوی را بکشید. خودپسندانه گفتند آیا ما را مسخره می کنی؟ گفت به الله پناه می برم که از نادانان یعنی مسخره کنندگان باشم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. گفتند برای ما پروردگارت را بخوان تا بیان کند که آن چگونه گاوی است. موسی گفت الله می گوید گاوی است نه سخت پیر و از کار افتاده، نه جوان و کار ناکرده، میان سال. اکنون برای اجرا نمودنی امر پروردگارتان بشتابید. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. گفتند برای ما پروردگارت را بخوان تا بگوید که رنگ آن چیست. گفت میگوید گاوی است زرد سخت که رنگش بینندگان را شاد میگرداند. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. بنی اسرائیل گفتند برای ما پروردگارت را بخوان تا بگوید آن چگونه گاوی است که آن گاو بر گاو خسته ما مانند شده است و هر آینه اگر الله خواسته باشد راه یافتگانیم. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. موسی برایشان گفت الله می فرماید وی گاوی مهنت کش نیست که رام باشد و زمین را جفت کند و کشتزار را آب دهد، به عیب و نقصان است و یک رنگ. گفتند اکنون حقیقت را گفتی. پس بعد پرسجوی بسیار آن را کشتند، هرچند که نزدیک بود که از این کار روی گردانند. این چنین بود که بر خود مشقت کردند، الله بر آنها مشقت آورد. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. و به یاد آورید آن وقت را که کسی را کشتید و در آن اختلاف کردید
و الله آنچه را که پنهان می‌کردید آشکار کننده است. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. سپس گفتم پاره از آن گاوی کشته شده بر آن آدمی کشته شده بزنید. الله آن را زنده می‌گرداند و از کشنده خود شما را خبر می‌دهد. پس با پاره از آن گاو مرده را زدند و الله آن را زنده گرداند و آن کشنده خود را خبر داد. الله مردگان را اینچنین روز قیامت زنده می‌سازد و نشانه‌های قدرت خویش را اینچنین به شما ای بنی اسرائیل نمایان می‌کند تا که به عقل خود درک کنید و از نافرمانی او باز ایستید. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. لیکن شما را این منفعت نبخشید، بلکه بعد از دیدن چنین معجزه ها دلهای شما چون سنگ سخت گردید، حتی سخت‌تر از سنگ گردید. زیرا که از بعض سنگ ها گاه جاها روان می شوند و چون بعضی دیگر شکافته شود آب از آن بیرون آید و گاه سنگ از ترس الله از بالا به نیشه فرو افتد و الله از آن چیزی که می کند غافل نیست. افتطمعون ان يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. ای مسلمانان، آیا رفتار بنی اسرائیل را فراموش کردید و امیدوار هستید که یهودیان به دین شما ایمان بیاورند، حال آنکه گروهی از عالمانشان کلام الله تورات را میشنیدند و با آنکه حقیقت آن را میافتند و قصداً آن را در معنا یا لفظ تغییر میدادند و از کار خویش آگاه بودند. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. اینها یهودیان چون با مؤمنان واخوردند با زبانشان گویند ما هم به دین شما و رسولی که در تورات بشارت داده شده است ایمان آوردیم و چون با یکدیگر تنها شوند گویند آیا با مؤمنان از دانشی که الله به شما ارزانی داشته، یعنی در تورات از امر محمد صلی الله علیه و سلم سخن میگوید تا به یاری آن روز قیامت در نزد پروردگارتان بر شما حجت آورند؟ آیا به عقل در نمیابید، یعنی اندیشه نمی کنید؟ اولا يعلمون ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. آیا نمیدانند که هر یک گناهی را میکنند و آن را پنهان میدارند و یا آشکار میسازند الله میداند. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. بعضی از یهودیان بیسوادانی هستند که نمیدانند تورات را و آنچه در آن از صفات پیامبر الله صلی الله علیه و سلم را جز آرزوهای دروغ که شنیدند، اینها تنها پایبند گمانهای خود هستند.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. پس هلاک و وعیدی سخت بود بر عالمان یهودیان که کتاب را خود به دست خود می نویسند و می گویند این از نزد الله است و حال آن که مخالفی آنچه که الله به پیامبرش موسی نازل کرده می باشد تا فایده اندک برند. پس هلاکی باد بر آنها از آنچه نوشتند و هلاکی باد بر آنها از فایده که می برند. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. و بنی اسرائیل گفتند آتش دوزخ جز چند روز ما را نسوزاند. ای پیامبر بگو آیا با الله چنین پیمانی بستید تا الله خلاف پیمان خود نکند یا آن که بر الله آنچه را میگوید که خود نمیداند؟ بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. آره، هر کسی کاری بدی انجام دهد و گناهش را فرا گیرد پس آنان اهل دوزخند و آنان در آن جاویدانه خواهند ماند. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. و حکم الله در مقابل چنین کسان هم جاری است، یعنی آنان که ایمان آوردند و طبق شریعتی که الله بر رسولش فرستاده است کارهای شایسته کردند و آنها از اهل بهشتند و در آنجا جاویدانه اند. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. ای بنی اسرائیل، به یاد آرید آن وقت را که عهد و پیمانی سخت گرفتیم که غیر الله نپرستید و به پدر و مادر خویشاوندان و یتیمان و درویشان نیکی کنید و به مردمان سخنی نیک گویید و نماز بخوانید و زکات بدهید، سپس روی گردانیدید و سرپیچی کردید مگر شماری اندکی از شما. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. و ای بنی اسرائیل، به یاد آرید آن وقت را که با شما پیمان نهادیم در تورات که خون یکدیگر را نریزید و قوم خویش را از خانه های خود بیرون نکنید، سپس خود اقرار کرده اید و خود گواهید. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. پس شما چون این جماعت هستید که یکدیگر را میکشید و از قوم خود گروهی را از دیارشان بیرون میکنید، یعنی برای ستم کردن، و بر ضد آنها به گناه و دشمنی به همدستی یکدیگر برمیخیزید و اگر اسیر شده به نزد شما بیایند در برابر آزادیشان فدیه میگیرید و حال آنکه بیرون راندنشان بر شما حرام بود. چه بد است افعال شما که به بعضی از احکام تورات ایمان می آورید و بعضی دیگر را انکار می کنید. جزای کسی که چنین کند در دنیا جز خواری نیست و در روز قیامت به سخت‌ترین ترس شکنجه می شود و الله از آنچه که انجام می دهید غافل نیست. اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. اینها همان کسانی اند که به عوض آخرت زندگی دنیا را خریدند، پس عذاب از آنها سبک کرده نشود و کسی یاریشان نکند. ولقد آتینا موسی الكتاب وقفینا من بعده بالرسل وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. با تحقیق به موسی کتاب تورات دادیم و از پی او پیامبران فرستادیم و به عیسی پسر مریم معجزه های روشن عنایت کردیم و او را با روح القدس یعنی جبرائیل علیه السلام قوت دادیم و هرگاه پیامبر آمد و چیزهای آورد که پسند شما نبود سرکشی کردید و گروه را دروغگو خواندید و گروه را کشتید. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. بنی اسرائیل برای پیامبر الله و رسولش محمد صلی الله علیه و سلم گفتند دلهای ما در پرده است و سخن تو به قلب ما نمی گذرد. نه، امر این طور نیست چنان که ادعا کردند، بلکه دلشان لعنت کرده شده است و بر آن مهر نهاده شده است و از رحمت الله به سبب کفری که می‌ورزند بیرون شدند. پس کمی از آنها ایمان می آورند و حال آنکه ایمانشان به آنها نفع نمی رساند. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. و چون آنها را از جانب الله کتاب قرآن آمد که تصدیق کننده کتاب آنان یعنی تورات بود، آن را انکار کردند و پیامبری محمد صلی الله علیه و سلم را نیز انکار کردند و حال آن که آنها پیش از این بر مشرکان عرب پیروزی می طلبیدند و می گفتند بعثت پیامبر آخر زمان نزدیک آمد و ما پیرو او شده همراه او با شما می جنگیم. وقتی که پیامبر آمد او را شناختند، صفات و صدق او را دانستند، او را منکر شدند. پس لعنت الله بر هر کسی که به پیامبر آخر زمان محمد صلی الله علیه و سلم کفر می آورد و کتابش را تصدیق نمی کند. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
چی بدی است که بنی اسرائیل برای خود آن را اختیار نمودند، یعنی کفر را به جای ایمان برگزیدند. و این رفتار از سبب ظلم و حسد آنان بود، زیرا الله از فضل و کرم خیش به کدام بنده که اختیار کند قرآن را نازل می کند و به سبب منکر شدنشان به پیامبر آخر زمان محمد صلی الله علیه و سلم و به سبب تغییر دادنشان کتاب تورات را خشم بالای خشم آوردند و کافران را عذاب استخوار کننده. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. و چون بعض مسلمانان به یهودیان گفتند که به آنچه الله نازل کرده است ایمان بیاورید، می گویند ما به آنچه بر خودمان نازل شده است ایمان می آوریم و به غیر آن یعنی تورات هرچند با حقیقت همراه باشد و کتابشان را هم تصدیق کند ایمان نمی آورند. اگر آنها به تورات حقانی ایمان می آوردند هر آینه قرآن را تصدیق می نمودند. ای محمد برایشان بگو اگر شما ایمان آورده بودید از چی سبب پیامبران الله را پیش از این می کشتید؟ وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. موسی به شما معجزه های روشن آورد که دلالت کننده بر صدق است، به مانند طوفان، ملخ، شبوشک و قورباغه و غیر از این آنچه که الله در قرآن عظیم ذکر نموده است. با وجود این شما پس از رفتن موسی به وعدهگاه پروردگارش گوساله را معبود خود گرفتید و شما ستمکار بودید. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. و به یاد آرید ای بنی اسرائیل وقتی که با شما پیمان سخت بستیم که قبول نمایید آنچه که موسی از تورات آورد، پس عهد را شکستید و ما کوه طور را بر بالای سرتان بداشتیم و برایتان گفتیم اکنون آنچه را که برایتان فرستادیم محکم بگیرید و استوار باشد و کلام الله را بشنوید. پس گفتید شنیدیم سخنت را و نافرمانی کردیم، زیرا بر اثر کفرشان پرستش گوساله یعنی محبت گوساله در دلهایشان جای گرفته بود. بگو اگر به آنچه میگوید ایمان داشته باشد ایمانتان شما را به بدکاری امر میکند. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ای پیامبر به یهودیان که دعوا میکنند جنت خاص برای آنهاست و گمان میکنند که آنها فرزندان و دوستان الله هستند، بگو اگر راست میگوید که سرای آخرت یعنی جنت نزد الله خاص برای شماست نه برای مردم دیگر، پس آرزوی مرگ کنید. ولن يتمنوه ابدا بما قدمت ایدیهم والله علیم بالظالمین. ولی به سبب اعمالی که کرده اند هرگز آرزوی مرگ نخواهند کرد.
یعنی زیرا آنها از صدق پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم با خبرند و به سبب آنچه که مرتکب شدند از کفر و عصیان خود را از جنت محروم و به در آمدن دوزخ لازم گردانیدند. تفسیر ابن کثیر. الله ستمکاران را میشناسد و موافق کردارشان جزا خواهد داد. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. البته میدانی ای رسول یهودیان سخت حریص‌ترند که عمری بسیار بینند ناوابسته حیات هرچند با خواری و پستی باشد، بلکه رغبتشان در بسیار حیات دیدن از رغبت مشرکان هم زیادتر است. یهودیان تمنا دارند که 1000 سال در این دنیا زندگی کنند، ولی این عمری دراز آنها را از عذاب الله دور نخواهد ساخت. بر الله هیچ چیزی از اعمالشان پنهان نیست و زود است که آنها را بر عملهایی که سزاوار عذاب پروردگارشان است جزا خواهد داد. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. ای رسول به یهودیان هنگامی که گفتند جبرائیل دشمن ما است بگو کسی که دشمن جبرائیل باشد پس به درستی که جبرائیل قرآن را بر دل تو به حکم الله متعال فرود آورده است که تصدیق کننده کتاب‌های پیشینه و راهنما به سوی حق و مژده دهنده برای مؤمنان است. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. هر کی دشمنی الله و فرشتگان او و پیامبرانش و خصوصا دشمنی جبرائیل و میکائیل باشد پس همانا الله کافران را دشمن است. زیرا یهودیان گمان داشتند که جبرائیل دشمن و میکائیل دوست آنان است، پس الله به آنها آگاه کرد که کسی به یکی از آن ملائک دشمنی کند به دیگری نیز دشمنی کرده است. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. و به درستی که به سوی تو ای رسول آیت‌های روشن یعنی اخبار و سر و اسرار یهودیان بنی اسرائیل را فرود آوردیم که آنها صدقاً و حقیقتاً دلالت بر پیامبری تو میکنند. بجز فاسقان کسی منکر این آیت ها نخواهد شد. او كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل اكثرهم لا يؤمنون. چی بدرفتاری است در پیمان شکنی بنی اسرائیل. هر بار که با الله پیمان بستند گروهی از ایشان پیمان شکنی کردند. پس آنان را می‌بینی که امروز عهد می‌بندند و فردا عهد می‌شکنند، بلکه بیشترشان به آنچه که پیامبر الله محمد صلی الله علیه و سلم آورده است باور نمی‌کنند. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. و زمانی که پیامبری از جانب الله نزد آنها آمد که تصدیق کننده چیزی بود که با خود داشتند، گروهی از اهل کتاب کتاب الله را پشت سرشان انداختند گویا که از آن هیچ نمیدانند. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. یهودیان پیروی کردند با آنچه شیطانها جادوگران را در عهد پادشاهی سلیمان پسر داوود سخن می گفتند و سلیمان کافر نشد و جادو را نآموخت، ولیکن شیطانها که به الله کافر شدند مردم را برای ویران کردن دینشان جادو می آموزانیدند. همینچنین یهودیان پیروی کردند جادویی که به دو ملائکه هاروت و ماروت فرود آورده شدند در زمین بابل در عراق و این امتحان و سنجش الله برای بندگانش بود و آن دو ملائکه هیچ کس را نمی آموزانیدند مگر آن که نصیحت می کردند و از تعلیم گرفتن آن بیم می کردند و می گفتند ما برای آزمایشم به تعلیم گرفتن جادو و اطاعت کردن شیطان ها کافر نشو. پس مردم از دو ملائکه جادو را یاد می گیرند که به سبب وی در میان مرد و زن وی جدایی می افکنند و جادوگران به آن سحر نمی توانند به کسی زیان رسانند مگر به خواست و حکم الله و مردم آنچه را یاد می گیرند که به آنها زیان می رساند و فایده برایشان نمی دهد. به تحقیق شیطانها این جادو را به یهودیان روان کردند و در بینشان این اوج گرفت حتی به گمراهی دچار شدند و یهودیان می دانستند هر کس جادو را اختیار نماید و حق را ترک کند او را در آخرت هیچ بهره نیست. چی بدی است که آنها جادو و کفر را بر ایمان و مطابقت رسول عوض کردند. کاش این را می دانستند. تفسیر سعدی و تفسیر ابن کثیر. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. اگر یهودیان ایمان می آوردند و می ترسیدند هر آینه می دانستند پاداشی الله برایشان بهتر است از جادو و آنچه را که به آن کسب نمودند. اگر می دانستند در ایمان و تقوا چه ثواب حاصل می شد البته ایمان می آوردند. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید مگویید به پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم راینا، زیرا یهودیان به پیامبر صلی الله علیه و سلم راینا گفتند یا می گفتند و قصد آنها دشنام بود. بگوید ای مؤمنان به عوض راینا انظرنا، یعنی به ما نگاه کن و نیک بشنو از کتاب پروردگارتان آنچه که تلاوت کرده می شود و این کار کنندگان را عذابی دردآور است. در اصل راینا به معنای تو ما را گوش کن و شفقت کن بر ما و به معنای دیگرش صاحبی رعونت یعنی ابله است و مقصدشان دشنام و تحقیر بود. تفسیر سعدی. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
از میان اهل کتاب آنان که کافر شدند و نیز مشرکان دوست نمی دارند که از جانب پروردگار به شما خیره، یعنی قرآن، علم، نصرت یا بشارت برسد، و حال آن که الله هر کس را که بخواهد به رحمت خویش خاص می‌گرداند و الله دارای فضل بزرگ است. ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدیر. هیچ آیت را بیکار یا ترک نمی کنیم مگر آن که بهتر از آن یا به مانند آن را می آوریم. آیا نمی دانی ای پیامبر که الله به هر کار تواناست و او را هیچ چیز عاجز کرده نمی تواند؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. آیا نمیدانی که الله پادشاهی آسمان ها و زمین است؟ آنچه که خواهد میکند و چگونه که خواهد بندگانش را امر و نهی میکند و بجز الله برای شما دیگر هیچ دوست و یاری دهنده نیست. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. آیا می خواهید از پیامبر خود چیزی بپرسید، یعنی به قصد سرکشی، همچنان که قوم موسی پیش از این از موسی پرسیده بودند؟ آن کس که کفر را به جای ایمان اختیار کند چون کسی است که راه راست را گم کرده باشد. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدیر. بسیاری از اهل کتاب با آن که حقیقت بر آنها آشکار شده از روی حسد دوست دارند شما را پس از ایمان آوردنتان به کفر باز گردانند. عفو کنید از کمبودی و خطاگی هایشان و گذشت کنید از جهالتشان تا الله فرمانش را بیاورد و به افعال بدشان آنها را به عذاب گرفتار کند که او بر هر کار تواناست. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصیر. ای مؤمنان، نماز را برپا دارید، به طریق صحیح و زکات فرض شده را ادا نمایید و بدانید هر نیکی را که پیشا پیش برای خود میفرستید پاداش آن را نزد الله خواهید یافت. البته الله به کارهایی که میکنید بیناست. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. هر یک از یهودیان یا نصرانیان دعوا کرده گفتند غیر از یهودیان و نصرانیان کسی به بهشت نمی رود. این آرزوی باطل آنهاست. بگو برایشان ای رسول بر صحیح بودن دعوایتان حجتتان را بیاورید اگر شما راستگو باشید. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. امر این طور نیست چنان که گمان کردند که جنت برای طایفه مخصوص است. آره، هر کس که از راه اخلاص رو به الله کند و به او کسی را شریک نآورد نیکوکار بود و در گفتار و کردارش و با پیامبر الله محمد صلی الله علیه و سلم پیروی نماید، پس هر کسی که اینها را انجام داد در آخرت مزدش را
از پروردگارش خواهد گرفت. داخل شدن بهشت چنین است و آنها از بیم و هراس آخرت در ترس نیستند و اندوهگین نمی شوند. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. و یهودیان گفتند نصرانیان بر هیچ چیز از دین حق نیستند و اینچنین نصرانیان در حق یهودیان گفتند و حال آن که آنان تورات و انجیل را می خواندند همچنین مانند قول آنها به هر یک دیندار گفتند تو بر هیچ چیز در دین حق نیستی. پس الله روز قیامت میان آنها در آنچه اختلاف دارند حکم می کند و هر یکی را موافق بر عملش جزا خواهد داد. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. و نیست کسی ظالمتر از آنان که یاد کردن نام الله را در مسجدها از برپا داشتن نماز و تلاوت قرآن و مانند آن من می کنند و در ویرانی آنها می کشند. این گروه ظالمان را سزاوار است که هراسان و ترسان به مسجدها درآیند. آنها را در دنیا خواری و در آخرت عذاب بزرگ است. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. مشرق و مغرب و مابین آن از آن الله است. او پادشاهی همه زمین است. پس بر هر جایی که روی آرید یعنی در نماز همانجا رو به الله است. شما از ملک و طاعت او بیرون نیستید به درستی که الله فراخ نعمت و داناست. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. یهودیان، نصرانیان و مشرکان گفتند که الله برای خود فرزند گرفت. پاک است او، بلکه هرچی در آسمان ها و زمین است از آن اوست و همه فرمان بردار اویند. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. الله تعالی آفریننده آسمان ها و زمین است. چون اراده چیزی کند میگوید موجود شو و آن چیز موجود می شود. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. نادانان اهل کتاب و غیر آنها یعنی از روی کبرشان به پیامبر الله صلی الله علیه و سلم گفتند چرا الله با ما سخن نمی گوید که تو حقیقتا فرستاده او تعالی هستی یا معجزه بر ما نمی آید که بر صدق پیامبری تو دلالت کند. کسانی که پیش از آنها بودند نیز سرکشانه چنین سخنان می گفتند به سبب که دلهایشان هم مانند یکدیگر است. همانا ما برای گروهی که به الله ایمان حقیقی که دارند نشانه های بیان کرده ایم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ما تو را به دین حق که اساس آن بر قرآن و سنت است
به پیامبری فرستادیم تا مژده دهی به مردم خیر دنیا و آخرت را و بترسانی سرکشان را از عذاب الله. تو مسئول نیستی به آنان که به تو کفر آوردند، پس البته آنان روز قیامت داخل دوزخ شوند و از آنجا بیرون نآیند. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. یهودان و نصرانیان از تو ای رسول هرگیز خوشنود نمی شوند تا آن که به دینشان پیروی نکنی. به آنها بگو دین اسلام این دین صحیح است و اگر تو آرزوهای باطل آنها را پیروی کنی بعد آنچه از وحی تو را آمد، پس تو را برای خلاص از عذاب الله هیچ دوست و یاری دهنده نباشد. گرچند این آیت خطاب به پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد ولی به همه امت دلالت می کند. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. کسانی که از یهودیان و نصرانیان به آنان کتاب تورات را داده ایم و آنچنان که لایق است آن را می خوانند و به تمام فرموده آن پیروی می کنند و به جمع پیامبران ایمان می آورند و خصوصا به پیامبر آخری زمان محمد صلی الله علیه و سلم و به آنچه به او فرود آورده شده است ایمان می آورند. اما آنان که بعضی کتاب را تغییر و تبدیل دادند و بعضی از آیاتش را پنهان کردند، این کسان به پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم و به آنچه به او فرود آورده شده است کافر هستند. آنها در نزد الله از سخت‌ترین زیانکاران هستند. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ای بنی اسرائیل یاد کنید از آن نعمتی که بر شما فراوان عطا کردم و شما را در آن زمان به بسیار بودن پیامبران از شما و به آنچه فرود آورده شد به آنها از کتابها بر جهانیان برتری و بزرگی دادم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. و بترسید از روز قیامت که کسی از کسی چیزی را من نسازد و فدیه پذیرفته نشود که وی را از عذاب نجات دهد و کسی را شفاعت سود ندهد و آنها یاری داده نشوند. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. ای پیامبر به یاد آر وقتی را که پروردگار ابراهیم او را به چند کلمه بیازمود و ابراهیم همه آن کارها را پوره به انجام رسانید. الله به او گفت من تو را پیشوای مردم می گردانم. ابراهیم گفت و از فرزندان من نیز پیشوایان پیدا کن. الله فرمود پیشوایی در دین به ستمکاران نمی رسد. معنای چند کلمه یعنی از امر و نهی ها. تفسیر ابن کثیر. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. ای پیامبر به یاد آر وقتی که کعبه را جای جمع شوی، یعنی برای حج، عمره، طواف و نماز و مکانی امنی مردم ساختیم و دشمن به آنجا غیرتی در آمدن ندارد و گفتیم مقام ابراهیم را نمازگاهی خیش گیرد. به سوی ابراهیم و پسرش اسماعیل وحی فرستادیم خانه مرا برای طواف کنندگان و اعتکاف کنندگان و رکوع و سجده کنندگان پاکیزه دارد. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. ای پیامبر به یاد آر وقتی که ابراهیم در دعایش گفت ای پروردگار من این شهر مکه را جای امن گردان و از ساکنانش کسی را که به الله و روز قیامت ایمان دارند از هر میوه ها روزی ده. الله فرمود هر کس که کافر شد او را اندکی در این دنیا بهره‌مند گردانم، سپس از عذاب آتش دوچارش گردانم. چی جای بازگشتی بد است. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ای پیامبر به یاد آر وقتی که ابراهیم و اسماعیل اساسهای خانه را بلند میکردند و هر دو با خشوع دعا کرده گفتند ای پروردگار ما از ما عملهای شایسته و دعاهایمان را بپذیر که تو شنوا به سخنان بندگانت و دانا هستی به احوال آنها. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ای پروردگار ما را استوار بر اسلام و فرمان بردار احکام خیش ساز و نیز فرزندان ما را فرمان بردار خیش گردان و طرز عبادت های ما را به ما نشان بده و توبه ما را بپذیر که تو توبه پذیرنده و مهربان هستی. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ای پروردگار ما در این امت یعنی از ذریات اسماعیل پیامبر بر آنها بفرست تا آیات تو را بر آنها بخواند و به آنها کتاب و حکمت بیاموزاند و آنها را از شرک و بد اخلاقی پاکیزه سازد و تو عزیزی چیز مانع تو شده نمیتواند و حکیم هستی همه چیز را در موضع خودش میگذاری. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. و کسی که از دین ابراهیم یعنی دین اسلام روی برمیتابد خود را خار کرد و به تحقیق ابراهیم را در دنیا برگزیدیم و او را نیز از شایستگان قرار دادیم که برایش در آخرت عالی ترین درجه ها است. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. و سبب این اختیار بی تردد قبول کردن او دین اسلام است. وقتی که پروردگارش به او گفت به طاعت پروردگارت تسلیم شو، ابراهیم گفت
من در برابر پروردگار جهانیان با اخلاص و توحید و محبت و توبه تسلیمم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ابراهیم و یعقوب به فرزندان خود به این کلمه وصیت کردند: ای فرزندان من، الله برای شما این دین را اختیار کرده است و این دین اسلام است که محمد صلی الله علیه و سلم به این دین آمد. تفسیر بغوی: و در ایام زندگیتان از آن جدا نشوید، پس از این جهان نمیرید مگر این که شما فرمان بردار باشید، یعنی در دین اسلام باشید. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. ای یهودیان، آیا شما حاضر بودید آنگاه که مرگ یعقوب فرا رسید و به فرزندانش گفت پس از من چه چیز را می پرستید؟ گفتند معبود تو و معبود پدران تو را که ابراهیم و اسماعیل و اسحاقند و به یکتایی خواهیم پرستید و در برابر او تعالی فرمان بردار هستیم. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. آنها امت‌هایی بودند که در حقیقت در گذشته اند. آنچه کرده بودند از آن آنهاست و آنچه شما کنید از آن شماست و شما را از اعمالی که آنها کردند نمی پرسند و هر کسی به آنچه کرد جزا خواهد دید و کسی به گناه کسی عذاب کرده نمی شود. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. یهودیان به امت محمد صلی الله علیه و سلم گفتند به دین یهودی داخل شوید تا راه راست یابید و نصرانیان نیز چنین گفتند. ای رسول برایشان بگو بلکه هدایت پیروی نمودن ملت ابراهیم است که او از مشرکان نبود. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ای مؤمنان، به یهودیان و نصرانیان بگوید ما به الله و آیاتی که بر ما نازل شده و نیز آنچه بر ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و نبیرگانش نازل شده و نیز آنچه به موسی و عیسی فرستاده شده و آنچه بر پیامبران دیگر از جانب پروردگارشان آمده است ایمان آوردیم. میان هیچ یک از پیامبران فرق نمی نهیم و همه در برابر الله با طاعت و عبادت تسلیم هستیم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اگر با آنچه شما ایمان آوردید یهودیان و نصرانیان و دیگران نیز به مثل شما ایمان بیاورند
هدایت یافتند. اما اگر روی تافتند پس با تو در دشمنی و خلافند و در برابر آنها الله تو را ای رسول از شر آنها کفایت می کند و او شنوا و داناست. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. دین الله را لازم گیرید که شما را بر آن دین پیدا کرده است. بهتر از دین الله که مردم را بر آن پیدا کرد دین نیست. پس آن را لازم گیرید و بگویید ما فرمان بردار و پرستندگان او و پیرو ملت ابراهیم هستیم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. ای پیامبر به اهل کتاب بگو آیا درباره توحید الله با ما بحث و مجادله میکنید؟ او پروردگار ما و شماست. اعمال ما از آن ما و عملهای شما از آن شماست و ما به اخلاص پرستندگان او هستیم و به او چیزی را شریک نمی آریم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. آیا می گوید که ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و نبیرگان او بر دین یهودی یا نصرانی بودند؟ این دروغی محض است، زیرا که آنها قبل از نزول تورات و انجیل به پیامبری مبعوث شده بودند و از دنیا گذشته بودند. ای پیامبر برایشان بگو آیا شما داناترید از دین آنها یا الله؟ به درستی که در قرآن خبر داده شده بود که آنها مسلمانانی پاک از شرک بودند. کیست ستمگارتر از کسی که گواهی را که از جانب الله نزدش است بپوشد و الله از آنچه که میکند بخبر نیست، بلکه حساب گیرنده و جزا دهنده عمل هاست. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. آنان امت‌های بودند که در حقیقت درگذشته‌اند. آنچه آنها کردند از آن آنهاست و آنچه شما میکنید از آن شماست و شما را از عملهای آنها نمیپرسند. یعنی آیت دلالت به آن میکند انسان تکیه بر مخلوقها نکند و به نسبها فریفته نشود و کسی به یک پیامبر کفر آورد به تمام پیامبران کفر آورده است. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. مردمان بیخیرت و یهود و نصرانیان و اهل نفاق آنان که عقلشان ضعیف است تمسخرانه خواهند گفت چی چیز آنها را از قبیله که رو بروی آن می ایستادند برگردانید. ای رسول به آنها بگو مشرق و مغرب و ما بین آن ملک الله است و الله هر کس را که بخواهد به راه راست هدایت می کند. یعنی تنبیه، همه چیز ملک الله است، حتی همه جهت و اطراف از ملک او خارج نیست و در همه حال به جا آوردن امر الله لازم است. پس به کدام طرف امر نماید به همان طرف رو می آریم.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحیم. و همچنین شما را به راه راست راه نمودم و شما را بهترین امتها گردانیدم تا با مردم در آخرت گواه باشد و نیز پیامبر بر شما گواه باشد که او رسالت پروردگارش را به مردم رسانید و آن قبله را که رو به سوی آن می کردید دیگرگون نکردم مگر به آن سبب که آنان را که به پیامبر پیروی می کنند از آنان که پیروی نمی کنند باز شناسم. و کسانی که ایمانشان ضعیف بود از سبب شک و نفاقشان از دینشان بدین شدند. به درستی که گردانیدن قبله از بیت المقدس به سوی کعبه دشوار است مگر بر کسانی که الله به آنها هدایت و ایمان و تقوا ارزانی نموده است. الله ایمان و نمازتان را تباه نمی کند به درستی که الله به مردم مهربان و بخشاینده است. تفسیر بغوی. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ای پیامبر، ما چشم دوختن و نگاه کردن تو را به تمام جهتهای آسمان می بینیم که با شوق در انتظار آن هستی که وحی نازل شود. پس البته تو را به آن قبله می گردانیم که به وی خوشنود شوی. پس روی به جانب مسجد الحرام کن و هر جا که باشد ای مسلمانان چون اراده نماز کردید روی به آن جانب کنید. اهل کتاب می دانند که گردانیدن قبله به سوی کعبه حق است و در کتابشان ثابت است و الله از آن چی می کنند بخبر نیست. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. ای رسول، برای آنان که تورات و انجیل داده شد هر دلیل و نشانه که بیاوری که گردانیدن قبله به سوی کعبه حق است هرگز قبله تو را پیروی نخواهند کرد و تو پیروی کننده نیستی قبله آنها را و بعضی آنها قبله بعضی دیگر را پیروی کننده نیستند. و اگر تو بعد آنچه که از دانش به تو آمده است و خواهش های نفسانی آنها پیروی کنی آنگاه همانا از ستمکاران باشی. یعنی این آیت خطاب برای جمع امت است و آن تهدید و وعید است به هر شخصی که خواهش های ضد شریعت اسلام را پیروی می کند. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. آنان که اهل تورات و انجیل هستند
از عالمان یهود و نصارا همچنان که فرزندان خود را می شناسند رسول الله محمد صلی الله علیه و سلم را با صفت‌هایی که در کتاب‌هایشان ذکر شده است می شناسند، ولی گروهی از آنها حق را دانسته می پوشند. الحق من ربك فلا تكونن من الممترین. ای پیامبر، آنچه از جانب الله بر تو نازل شده حق همان است، پس در آن شبهه نکن. آیت اگر چند خطاب برای رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد هم، ولی این خطاب همه امت را در بر میگیرد. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. هر کسی را قبله است که به آن روی می آورد در نمازش. پس ای مؤمنان، در عملهای شایسته که الله برای شما در دین اسلام فرموده است، پس برای بجا آوردن این خوبی ها بشتابید. هر جا که باشد الله شما را روز قیامت حاضر می آورد که او بر هر کار تواناست. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ای پیامبر، و از هر جایی که بیرون شوی برای سفر و هر وقتی که اراده نماز کردی، روی خود به جانب مسجد الحرام کن. حق همان است که پروردگارت به آن امر فرموده و الله از آنچه که میکنید بیخبر نیست. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. و از هر جایی که بیرون شوی ای پیامبر، روی خیش به جانب مسجد الحرام کن و هر جا که باشد ای مسلمانان شما نیز روی خیش به جانب مسجد الحرام کنید تا هیچ کس را جز ستمکاران با شما بحث و مجادله نباشد. بعد از روی آوردنتان به سوی مسجد الحرام اهل ظلم و سرکشان آنان همیشه با شما بحث و مجادله کنند. از آنها نترسید، از من بترسید تا نعمت خیش بر شما کامل کنم و باشد که شما به سوی حق راه بیابید. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. همچنان که نعمت‌هایمان را به شما ارزانی نمودیم، یعنی روی به جانب کعبه کردن، نیز در میان شما پیامبری از قوم شما فرستادیم تا آیت‌های ما را برایتان بخواند و شما را از شرک و بد اخلاقی پاکیزه گرداند و کتاب و حکمت و احکام شریعت بیاموزد و از اخبار و قصه های پیامبران گذشته آنچه را که نمی‌دانستید به شما یاد دهد. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. پس مرا یاد کنید تا شما را یاد کنم، مرا سپاس گویید و ناسپاسی نعمت من نکنید. در این آیت الله مؤمنان را به ذکر خود امر کرد و بر آن بزرگترین مکافات را وعده داد و آن مکافات مدح و ثنای است نزد ملائکه ها بر کسانی که او را ذکر کردند. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
إن الله مع الصابرين. ای کسانی که ایمان آورده اید، در همه کارتان از الله به صبر کردن بر دشواری و مصیبت ها و ترک معصیت و گناه ها و صبر کردن بر طاعت ها و نزدیک شدن به الله و بر نماز که با آن نفس آرامش می یابد و از کار بی‌حیایی و فعل بد انسان را باز می دارد مدد جوید که الله با صبر کنندگان است. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ای مؤمنان، کسانی را که در راه الله کشته می شوند مرده نحسابید، بلکه آنها در قبرهایشان به حیات مخصوص زندند و چگونگی این حیات را بجز الله کسی نداند، ولیکن شما این را حس نمی کنید. این آیه دلیل است که در قبر راحت نیز وجود دارد. تفسیر سعدی. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. البته شما را به اندک ترس و گرسنگی و نقصان مالها که به دشواری به دست آورده می شود یا از دست می رود و جانها به فرا رسیدن مرگ یا قتل و کم شدن میوه ها می آزماییم. و ای پیامبر، صبر کنندگان را خبری خوش ده که به سبب صبرشان در دنیا و آخرت شاد و خرم می گردند. صفت این گونه صبر کنندگان چنین است که چون مصیبت به آنها رسید گفتند ما بندگان الله هستیم و زیر امر و تدبیر او تعالی هستیم، آنچه خواست با ما میکند و ما به سوی او تعالی باز خواهیم گردید و بعد از آن برای حساب و جزا از نو زنده خواهیم شد. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. آنان که صابران هستند، صلوات و رحمت پروردگارشان بر آنان باد که راه یافتگانند. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صفا و مروه از شعارهای دین الله هستند، پس کسی که قصد خانه الله کرده حج خانه را به جای می آورد یا عمره می گذارد، پس بر وی گناه نیست که در میان این هر دو طواف کند، بلکه طواف کردن بر وی واجب است. هر کی بر رغبت خود عملی نیکی انجام دهد بداند که الله شکرگزاری داناست. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. البته آن کسانی که دلیل روشن و هدایت را که ما فرود فرستاده ایم و آن را در کتاب تورات و انجیل بیان کرده ایم پنهان می کنند، الله تعالی آنها را یعنی عالمان یهود و نصارا را از رحمت خود دور می کند و او تعالی و جمعی مخلوقات آنها را لعنت می کنند. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. مگر آنهایی که از خطاگی‌های خود توبه کردند و خود را اصلاح کردند و آنچه پنهان داشته بودند آشکار ساختند،
توبهشان را میپذیرم و من توبه پذیر و مهربانم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. به درستی آنان که ایمان را انکار کرده اند و حق را پنهان کرده اند و بر کفرشان دوامت کرده اند، لعنت الله و فرشتگان و همه مردم بر آنها باد. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. جاویدانه در لعنتند و در عذابشان سبوکی داده نشود و لحظه برای عذر طلبیدن مهلتشان ندهند. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحیم. ای مردم، معبود شما الله یگانه است، در ذات، نام، صفات، افعال و پرستش و بجز او هیچ کس سزاوار عبادت نیست. معبود غیر او نیست. بخشاینده است برای جمعی خلق و مهربان است با مؤمنان. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. به درستی در آفرینش آسمان ها بنابر بلندی و وسیعیش و زمین بنابر کوه و پستی و دریاهایش و در پی یکدیگر آمدن شب و روز و در کشتی هایی که در دریا می روند و سبب نفع مردمانند و در بارانی که الله از آسمان فرو می فرستد تا زمین مرده را به آن زنده سازد و جنبندگان را در آن پراکنده کند و در گردانیدن بادها و ابرهای رام شده که میان زمین و آسمانند. در همه اینها برای خردمندانی که در میابند نشانه هاست و به این دلیل ها میفهمند که بجز الله هیچ کس سزاوار عبادت نیست. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. با وجود این دلیل های روشن بعضی از مردم با الله شریکان اختیار می کنند و آنها را با تعظیم و طاعت چنان دوست می دارند که گویا الله اند، حال آن که تعظیم و طاعت جز برای الله به کسی یا چیز سزاوار نیست. ولی آنان که ایمان آورده اند قوی ترند در دوستی الله از دوستی کافران بر معبودان خود، زیرا مؤمنان همه محبت را خالص از برای الله می دارند و مشرکان در محبت شریک قرار می دهند. آنان که نفس خود را با شرک ظلم کردند و اگر عذاب آخرت را مشاهده می کردند می دانستند که تنها الله دارای همه قوت است و او سخت عذاب کننده است. آنگاه بجز الله کسی را معبود نمی گرفتند و نزدیک نمی شدند.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. آنگاه کسانی که پیرو شدند از کسانی که پیروی کرده بودند بیزاری جویند و عذاب را مشاهده کنند و پیوندگری هایی که از خویشاوندی و دوستی در دنیا داشتند بریده شوند. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. و آن پیروان گویند کاش باری دیگر باز می گشتیم تا آنچنان که از ما بیزاری جستند از آنها بیزاری می جستیم. الله کردارهایشان را این چنین سبب حسرتشان سازد و آنها از آتش رهایی نیابند و هیچگاه آنها از دوزخ خارج شونده نیستند. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای مردم از آن چیزهای حلال و پاکیزه که الله در زمین برایتان داده است بخورید و راه های شیطان را پیروی نکنید، همانا شیطان دشمنی آشکار شماست. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. البته شیطان شما را به همه بدی ها و کارهای زشت فرمان می دهد و می خواهد که درباره الله چیزهای بگوید، یعنی از حلال و حرام که به آن آگاه نیستید. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. چون به آنها مؤمنان گویند که به آنچه الله نازل کرده است پیروی کنید، گویند نه، ما به همان راه می رویم که پدرانمان می رفتند، یعنی مشرکان. آیا پیروی پدرانشان می کنند اگر پدرانشان بفهم و گمراه باشند؟ ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. مثال کافران و داعیان آنها به سوی هدایت و ایمان مثل چوپان است که به چارپایان داد میزند و بیم میکند و حال آن که چارپا معنای کلامش را نمیفهمد جز ندا و صدای آواز را. این کافران ناشنوا هستند، صدای حق را نمیشنوند، گنگانند، زبانشان به حق نطق نمیزند و کورانند از دیدن راه حق و عقلهایشان به نفعشان کار نمی کند. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از آن چیزهای پاکیزه با لذت حلال که روزی شما کرده ایم بخورید و نباشد به مانند کافرانی که پاکیزه ها را حرام می حسابند و پلیت ها را حلال می شمارند. و شکر نعمت های بزرگ الله با دل و زبان کنید اگر شما امر او را بجا آورده باشید و تنها او را عبادت کنید و با او شریک نآورید. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحیم. البته الله بر شما حرام گردانیده است آن چیزی را که بر شما ضرر می آورد به مانند خود مرده، خون و گوشت خوک و آنچه را که در وقت ذبح نام غیر الله بر آن بخوانند و از فضل و رحمت الله است بر شما که مباح گردانید خوردن چیزهای حرام شده را هنگامی که مجبور شود به قدر ضرورت و از حد نگذراند پس بر وی گناه نیست. به درستی الله آمرزنده و بخشاینده است. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. آنان که پنهان می دارند از صفتهای پیامبر محمد صلی الله علیه و سلام و حقیقتهای دیگری را که الله در کتاب نازل کرده است و آن را با بهای اندک از مال دنیا می فروشند به عوض این کارشان در روز قیامت شکمهای خود را از آتش پر می سازند. الله به آنها سخن نمی گوید و آنها را پاک نمی سازد و برای آنها عذاب المناک است. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. اینها گمراهی را به جای هدایت و عذاب را به جای آمرزش خریدند. چگونه جرأت می کنند به صبر کردن در آتش دوزخ؟ الله از این اقدامشان در تعجب می شود. پس ای آدمان از جرأت و صبر آنان تعجب کنید. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعید. این عذاب را که آنان سزاوار شدند به سبب آن است که به کتابی بر پیامبرش فرود آورده الله کافر شدند و آنان که در کتاب اختلاف کردند و به بعض کتاب ایمان آوردند و به بعضیش کفر آوردند همان آنها در مخالفت دور از حق هستند. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نزد الله نیکی آن نیست که در نماز روی خود به جانب مشرق و مغرب کند، بلکه نیکوکار کسی است که به الله یگانه که شریک و مانند ندارد و روز قیامت و فرشتگان و کتاب الله و پیامبران ایمان آورد و مال خود را با آن که دوستش دارد به رغبت خود به خویشاوندان و یتیمان و درماندگان و مسافران و گدایان و غلامان ببخشد و نماز بگذارد و زکات فرض شده را بدهد و نیز کسانی هستند که چون عهد می بندند با آن وفا می کنند و آنان که در تنگ دستی و بیماری و هنگام جنگ صبر می کنند اینها
راستگویان و پرهیزگارانند. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید، درباره کشتگانی که قصداً کشته شدند بر شما قصاص مقرر شد، آزاد در برابر آزاد و بنده در برابر بنده و زن در برابر زن. پس هر کس که از جانب برادر خود عفو کردد باید که با خوشنودی از پی ادای خونبها رود و آن را به طرز نیکو به تأخیر و نقصان به او پردازد. این حکم سبوکی و رحم است از جانب پروردگارتان. پس کسی که بعد عفو کردنش و خونبها را گرفتنش قاتل را کشد برای او عذاب دردآور و آتش است در آخرت. معنای خونبها مال معینی که از طرف کشنده داده می شود. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. و ای خیرتمندان، شما را در قصاص کردن زندگی است، باید که بترسید و پرهیزگار شوید. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. الله فرض گردانید هر وقتی که بر یکی از شما نشانه های مرگ فرا رسد و مال بر جای گذارد، مقرر شد که درباره پدر و مادر و خویشاوندان از روی انصاف وصیت کند. پس ترک نکند در وصیتش فقیر را و بدهد ثروتمند را. یعنی جایز نیست وصیت زیاده از یک مال. این حکم پیش از نزول آیت های میراث بود که الله نصیب هر یک میراثخوار را معین کرد و این شایسته پرهیزگاران است. تفسیر بغوی. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. پس هر کس که آن وصیت میت را بشنود و آنگاه دیگرگونش سازد، گناهش بر آن کسی است که آن را دیگرگون ساخته است. همانا الله میشنود وصیت شما را و میداند آنچه را که مخفی می‌دارید در دل به میل کردن سوی حق و عدل یا ظلم و هلاکی. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. اگر کسی داند که وصیت کننده در وصیت خود دور است از حق، خواه قصداً باشد یا سهواً، و نصیحت کند وصیت کننده را به عدل و او نصیحت را قبول نکند، پس اگر اصلاح میان آنان پردازد به تغییر دادن وصیت تا موافق شریعت شود، مرتکب گناه نشده است. به درستی الله آمرزنده مهربان است. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که ایمان آورده اید، روزه داشتن بر شما فرض شد همچنان که بر کسانی پیش از شما فرض شده بود. باید که از پروردگارتان بترسید و بین خودتان و گناههایتان قلعه از طاعت و عبادت او قرار دهید. أياما معدودات
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. روزهایی به شمار روزه داشتنش بر شما فرض شده است. هر کس که از شما بیمار یا در سفر باشد و روزه‌داری به او وزنینی کند پس روزه اش را بخورد به همان عددی که روزه اش را خورد از روزهای دیگر روزه بدارد. و آنان که توانایی روزه را ندارند مانند پیران سالان بیمارانی که امید شفا را ندارند هر روز را به طعام دادن مسکین بازخرند یعنی فدیه بدهند و هر کی به اختیار در آن بیفزاید برایش بهتر است و روزه برایتان بهتر است گرچند با مشقت باشد از فدیه دادن. اگر شما منزلت بزرگ روزه را در نزد الله تعالی می دانستید. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ماه رمضان است که در وی قرآن همچون رهنما برای مردم و سخنان روشن از هدایت و جدا کننده حق و باطل فرود آورده شد. پس هر کس که از شما این ماه را دریابد باید که در روزهای آن ماه روزه بدارد و هر کس که بیمار یا در سفر باشد برای او رخصت است روزه ندارد. بعد از آن برای وی به شماره آنچه فوت شد از روزهای دیگر روزه داشتنش لازم است. الله در شریعت خود برای شما آسانی را می خواهد و به شما دشواری و مشقت را نمی خواهد و می خواهد که عید را کامل سازید و در عید رمضان پس از ادای روزه الله را با تکبیر یاد کنید و بر هدایت یافتنتان او را بزرگ دارید و بر توفیقی که به شما ارزانی نموده است شکرگزار باشید. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. ای محمد چون بندگان من درباره من از تو بپرسند من به آنها نزدیکم و به ندای کسی که مرا بخواند جواب می دهم. پس مرا در آنچه که آنها را فرمودم و از آنچه که آنها را من نمودم اطاعت کنند و به من ایمان آورند باشد که راهی آبادی دین دنیایشان را دریابند. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
الله در شب‌های ماه رمضان برایتان همبستری با همسرانتان را مباح گردانید. آنها پوشش و حفظ شمایند و شما نیز پوشش و حفظ آنها هستید. الله می دانست که شما با نفس خود خیانت می ورزید. با مخالفت حرام کرده الله در شب‌های رمضان با همبستری کردنتان با همسران، پس توبه شما را پذیرفت و شما را عفو کرد و امر را به شما وسیع گردانید. اکنون با آنها همبستر شوید و آنچه را که الله بر شما مقدر گردانیده است طلب کنید، یعنی از فرزند، و بخورید و بیاشامید تا روشنی صبح در تاریکی شب آشکار شود و روزه را تا فرو رفتن آفتاب به شب برسانید و چون در مسجد و اعتکاف نشستید با همسران هم بستر نشوید. این حدود فرمان الله است، به آن نزدیک نشوید. الله آیات و احکام خود را این چنین بیان می کند باشد که به پرهیزگاری برسند. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. مالهای یکدیگر را به ناحق به مانند قسمی بر دروغ به زور گرفتن دزدی پاره نخورید و اموال خود را به رشوت به حاکمان ندهید تا بدان سبب مالهای گروه دیگر را به ناحق بخورید و شما خود حرام بودن این را می‌دانید. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. از تو ای پیامبر درباره هلال‌های ماه می‌پرسند. بگو الله آن را نشانه گردانیده است برای دانستن مردم وقت‌های عبادت خود را به مانند رسیدن وقت روزه و حج و معاملاتشان و نکوکاری آن نیست که از پشت به خانه ها درآید، ولی نکوکاری راه کسانی است که پرهیزگار باشند و از درها به خانه ها درآیند. یعنی این عادت جاهلیت بود. اسلام آمد و آن را برهم داد. یعنی عرب ها وقتی که در حج یا عمره احرام می بستند از دروازه خانه ها وارد نمی شدند و این را یک امر عبادتی گمان می کردند. تفسیر بغوی. بنابراین الله خبر داد که این نکوکاری نیست و الله این کار را مشروع نکرده است، بلکه نکوکاری آن است که از الله بترسد و از گناه دور شود و در همه حالت از الله بترسید تا رستگار شود. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ای مؤمنان، در راه الله با کسانی جنگ کنید که با شما جنگ میکنند و از حد نگذرید، یعنی به مانند کشتن زنان، دیوانگان، کودکان، راهبان و کشتن حیوانات و بریدن درختان، زیرا الله از حد گذشتگان را دوست ندارد. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كذلك جزاء الكافرین. هر جا که آنها مشرکان را بیابید بکشید و از آنجا که شما را بیرون کردند، یعنی از مکه، بیرون کنید که فتنه یعنی کفر، شرک و پیش راه اسلام را بستن از قتل سخت‌تر است و در مسجد الحرام شما با آنها جنگ سر نکنید تا آنگاه که
با شما جنگ سر نکنند و اگر با شما در مسجد الحرام جنگیدند پس آنها را بکشید که این است جزای کافران. فإن انتهوا فإن الله غفور رحیم. و اگر باز ایستادند از کفر و جنگیدن با شما در نزد مسجد الحرام و داخل ایمان شدند پس به درستی الله آمرزنده و مهربان است. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. ای مؤمنان با مشرکان ستمگر بر دوام بجنگید تا دیگر فتنه بر مسلمانان باقی نماند و دین تنها دین الله شود. پس چنان که این مقصد حاصل شد نه کشتار هست نه جنگ. پس اگر آنها از جنگیدن با شما در مسجد الحرام باز ایستادند شما با آنها تجاوز نکنید و هر کسی که ستم کرده باشد به اندازه ستمی که کرد جزا داده می شود. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين. جنگیدن شما ای مؤمنان با مشرکان در ماهی که الله جنگیدن را در آن حرام کرده است یعنی ذوالقعده تفسیر بغوی جزایی است برایشان در آن ماه، یعنی هر چیزی که مورد احترام قرار گیرد از ماه حرام، شهر حرام و تمام چیزهایی که شریعت به تکریم آن امر کرده است. پس هر کس به این مقدسات و محرمات به حرمتی کند از او قصاص گرفته می شود. بنابراین کسی در ماه حرام بجنگد با او جنگ خواهد شد و از الله بترسید و بدانید که او یعنی الله با پرهیزگاران است. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ای مؤمنان همیشه در راه الله برای نصرت دینش و جهاد در راه او تعالی خرج کنید و خودتان را به دست خیش از ترک جهاد در راه الله و خرج نکردن در راه الله به هلاکت نیندازید و نیکی کنید، یعنی در خرج کردن و طاعت و عملتان را خالص برای الله کنید که الله اهل اخلاص و نیکوکاران را دوست می دارد. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. حج و عمره را برای الله کامل به جای آورید و اگر شما از حج باز داشته شوید به مانند قصد دشمن یا بیماری آنقدر که میسر است از شتر یا گاو یا گوسفند قربانی کنید، یعنی به قصد نزدیک شدن به الله و سر نتراشید وقتی که در راه باز داشته شده اید تا قربانی شما به قربانگاهش برسد. بعد از انجام آن از احرام برآمدنتان حلال می شود، همچنان که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیبیه انجام دادند. بعد از آن سرش را می تراشد، اما شخصی که در حرم است قربانیش
بجا نمی آید مگر در حرم. وقتی آن روزی عید است، روزی 10 ماه ذوالحجه و 3 روزی بعد آن از ایام تشریق، یا اگر سرش زخم یا شبوش داشته باشد پس برای او جایز است که سر خود را بتراشد، اما برای او لازم است که فدیه بدهد و فدیه اش 3 روز روزه گرفتن یا غذا دادن به 6 مسکین و یا ذبح حیوانی است که برای قربانی جایز است و او از میان این چیزها یکی را انتخاب می نماید، اما ذبح کردن بهتر است. و چون امین شدید و هر کی به سبب ادای عمره تا وقت حج بهره‌ور شد آنقدر که او را میسر است قربانی کند، و هر کی را قربانی میسر نشد 3 روز در حج روزه بدارد، و چون از حج به اهل خود باز گردد 7 روز روزه بدارد تا 10 روزی کامل شود، و لازم است که 10 روز روزه را بدارد. و این حکمی یعنی قربانی و روزه داشتن برای کسی است که از مردم مکه نباشد. از الله بترسید و امر و نهی او را بجا آورید و بدانید که الله به سختی عقوبت می کند شخصی را که مخالف امر او شود. الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حج در ماه‌های معین است، یعنی شوال، ذوالقعده و دهه اول ذوالحجه. پس هر کی را حج واجب گردید در آن ماه‌ها این فریضه را ادا کند، پس باید در وقت حج جماع نکند و فسق از او سر نزند و خصومت نکند و بیرون آمدنش از طاعت الله حرام و با هم مناقشه کردنش به غضب و کراهیت می انجامد. هر کاری نیک انجام می دهد الله از آن آگاه است. هر یکی را بر عملش جزای کافی می دهد و برای نفس خویش توشه کنید که بهترین توشه ها پرهیزگاری است. ای صاحب خیرتمندان از من بترسید. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. اگر به هنگام حج طلب کنید روزی را از پروردگارتان با فایده بردن از سودا در ایام حج گناهگار نشده اید. و چون بعد غروب آفتاب از عرفات، یعنی عرفات مکانی است که روز 9 ذوالحجه حاجیان در آنجا می ایستند، بازگشته اید الله را در مشعر الحرام با تسبیح و تکبیر و دعا یاد کنید که شما را به راه راست هدایت فرمود. هر آینه پیش از این از آن گمراهان بودید، حق را نمی دانستید. مشعر الحرام یعنی مزدلفه. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. سپس از آن جای یعنی از عرفات که عامه مردم از زمان ابراهیم تا امروز از آن باز می‌گردند باز گردید و از الله آمرزش بخواهید تا گناهانتان را بیامرزد به درستی که او آمرزنده مهربان است. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. چون عبادت خود را پورا به جای آوردید الله را بیشتر یاد کنید، همچنان که پدران خیش را یاد می کردید. گروهی از مردم مقصدشان دنیا است فقط، می گویند ای پروردگار ما را در دنیا چیزی بده
از سلامتی، مال و فرزند. اینها را در آخرت نصیب نیست. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. و بعضی از مردم گروه مؤمنان یعنی میگویند ای پروردگار ما را در دنیا تندرستی، رزق، علمی نفع آور، زنی صالحه و عمل شایسته و غیره از امور دین و دنیا و در آخرت جنت را بده و از عذاب دوزخ ما را نگه دار. یعنی در صحیح بخاری و مسلم آمده است که بیشتری دعاهای پیامبر صلی الله علیه و سلم این بود. این دعا همه خیر دنیا و آخرت را در بر میگیرد. تفسیر سعدی. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سریع الحساب. اینها یعنی مؤمنان دعاجو از آنچه خواستند به سبب عملهای شایسته‌شان به ثواب بزرگ بهره‌مند می‌شوند و الله عملهای بندگانش را زود به حساب گیرنده است. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الله را در روزهای با شمار یعنی ایام تشریق، روزهای 11 و 12 و 13 دهه ماه ذوالحجه یاد کنید و هر کی در 2 روز شتاب کند و از مینا قبل از غروب آفتاب روز 12 بعد از رمی جمار گناه بر وی نیست. معنای رمی جمار با سنگ زدن شیطان در جای مخصوص در مینا. و هر کی تأخیر کند شب بماند در مینا و روز 13 رمی جمار کند، پس گناه نیست مر کسی را که در حج خود تقوا را پیشه خود گرفت. لیکن تأخیر کردن افضل تر است، زیرا آن توشه است در عبادت و اقتدا به فعل پیامبر الله صلی الله علیه و سلم. از الله بترسید ای مسلمانان و در عملهای خویش مراقبت نماید و بدانید که برای حساب و جزا همگان به پیشگاه او تعالی گرد می آید. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. بعضی از مردم یعنی از منافقان کسی هست که سخن او رابطه به زندگی این دنیا را دارد نه آخرت را. تو را ای محمد در تعجب می آورد و او به قسم خود بیان می دارد برای آنچه در دلش از محبت اسلام و الله است گواه می آورد، بلکه جرأت کرده با سخن دروغ به الله گواهی بر حق می دهد، حال آنکه او از سخت‌ترین دشمنان اسلام و مسلمانان است. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. و چون از پیش تو ای محمد باز گردد در زمین بشتابد، فساد کند و کشتزارها و چارپایان را نابود سازد و الله تباهکاری را دوست ندارد. و اذا قیل له اتق الله اخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. و چون به آن منافق فسادکار گویند که از الله بترس و از عذاب او حذر کن، در روی زمین فساد نکن، نصیحت را قبول نمی کند بلکه او را کبر و عادت جاهلیت به گناه می برد، پس جهنم او را بسنده است و همانا بد جای است. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. بعضی از مردم برای جستن خوشنودی الله جان خویش را در راه او
و به جا آوردن طاعتش فدا می کنند. الله بر این بندگان مهربان است و با زودی و با مهلت بندگان مؤمنش را در رحمتش قرار می دهد و بهترین مکافات را به آنها عطا می کند. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای کسانی که ایمان آورده اید، به الله که پروردگار شماست و به محمد که پیامبر شماست و به اسلام که دین شماست، همگان به اسلام درآیید و به جمع احکام او عمل کنید و چیزی را از آن ترک نکنید و راهی را که در آن شیطان شما را به معصیت دعوت می نماید پیروی نکنید، زیرا که او دشمنی آشکار شماست، پس از او حذر کنید. تفسیر بغوی و تفسیر ابن کثیر. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. و اگر اشتباه کردید و مرتکب گناه شدید، پس از این که دلیل های آشکار از علم و یقین پیش شما آمد و باوری حاصل کردید، پس بدانید که الله عزیز است در ملک خود و حکیم است در امر و نهیش و هر چیزی را در جای مناسبش می گذارد. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. آیا این فسادکاران و پیروان راههای شیطان بعد برپا شدن دلیل‌های روشن منتظر آن هستند که روز قیامت الله با فرشتگان در زیر سایبان از ابر نزدشان بیاید و میان بندگانش به عدل حکم نماید و کار به انجام رسانیده شود، حال آن که همه کارها به سوی الله برمیگردند. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. ای محمد، از بنی اسرائیل بپرس که کسانی که به سوی تو سرکشی میکنند چه نشانه های روشنی در کتاب هایشان به آنها دادیم که آنها را به سوی حق راهنمایی میکند، پس به تمام آنها کافر شدند و از آن روی تافتند و آیات او را تغییر دادند. هر کس که نعمتی را که الله به او عطا کرده است دیگرگون سازد، بداند که عقوبت او سخت است. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. برای کافرانی که وحدانیت الله را انکار نمودند، زندگی این جهانی و آنچه که در آن از شهوت و لذت ها است در چشم و دلهایشان زینت داده شده است و مؤمنان را مسخره می کنند. آنان که از الله می ترسند در روز قیامت بالاتر از کافران هستند و الله مؤمنان را به عالی ترین درجه های جنت داخل می کند و کافران را به پسترین طبقه های دوزخ فرود می آورد و الله هر کس را که بخواهد به حساب روزی می دهد. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقیم. مردم یک امت بودند و ایمان به الله داشتند. بعد از آن در دینشان اختلاف کردند. پس الله پیامبرانی خوشخبر دهنده و ترساننده را بفرستاد و کسی که الله را اطاعت کند داخل بهشت شود و کسی به الله کافر شود و او را نافرمان برداری کند داخل دوزخ شود. و الله بر پیامبران کتاب‌های برحق نازل کرد تا آن کتاب در آنچه مردم اختلاف دارند میانشان حکم کند، ولی در امر محمد صلی الله علیه و سلم اختلاف نکردند مگر کسانی که به آنها کتاب تورات نازل شده بود و اختلافشان به سبب ظلم و حسدشان بود. اهل کتاب آنچه را که در کتابشان نازل شده بود یعنی از حجتها و احکام می دانستند. پس الله به رحمت خود مؤمنان را به آن حقیقتی که در آن اختلاف کردند راه نمود و الله هر کس را که بخواهد به راه راست هدایت می کند. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قریب. ای مؤمنان، آیا گمان کرده اید که وارد بهشت شوید حال آن که هنوز آنچه به مؤمنانی که پیش از شما بودند آمد و برای شما نیامده است، یعنی به مانند کمبغلی، کسلی، ترس و بیم. تفسیر سعدی: آنها دچار سختی و زیان شدند و پریشان گشتند تا آنجا که پیامبر و مؤمنانی که همراه او بودند برای زودتر آمدن یاری الله می گفتند یاری الله کی خواهد رسید؟ آگاه باشید که یاری الله نزدیک است. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. ای محمد، صحابگان از تو می پرسند که از کدام نوع مالهایشان نفقه کنند. با آنها بگو نفقه کنید از مال پاک حلال خود. اول نفقه خود برای پدر و مادر و خویشاوندان و یتیمان و مسکینان و مسافران باشد و هر کاری نیکی که کنید الله به آن آگاه است. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله بر شما ای مؤمنان جنگ با کفار را فرض گردانید، ولی جنگ در طبیعت شما ناپسندیده است، یعنی از سبب مشقت و بسیار خطرناک بودنش. و شاید که شما چیزی را ناخوش دارید و حال آن که وی برای شما بهتر است، و شاید که شما چیزی را دوست دارید و حال آن که وی برای شما بد باشد و الله می داند چی بهتر است برای شما و حال آن که شما آن را نمی دانید. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله
والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مشرکان تو را ای پیامبر از جنگ کردن در ماه حرام می پرسند. بگو جنگ کردن در آن ماه گناهی بزرگ است، یعنی خون ریختن و منع کردنتان مردم را به در آمدن اسلام با عذاب و شکنجه ها تفسیر سعدی. اما کافر شدنتان به الله و رسول او و دینش و بازداشتن مردم از راه حق و مسجد الحرام و بیرون راندن پیامبر و مهاجران از آنجا در نزد الله گناهی بزرگتر است و فتنه کردن از قتل بزرگتر است. آنها همیشه با شما می جنگند تا اگر بتوانند شما را از دینتان بازگردانند. از میان شما کسی آنها را اطاعت کرد و از دین خود بازگشت و کافر بمیرد، عملهایش در دنیا و آخرت نابود شده جاودانه در جهنم باقی بماند. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحیم. کسانی که ایمان آوردند به الله و رسول او و به دستور او عمل کردند و آنان که دیار خود را ترک کردند و در راه الله جهاد نمودند به رحمت الله امیدوارند و الله آمرزنده است بندگان مؤمنش را و به آنها مهربان است. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. ای پیامبر، تو را مسلمانان از شراب و خرید و فروش آن و از هر چیزی که خوردنی یا نوشاکی مست کننده است و عقل را می پوشاند و از حکم قمار می پرسند. بگو در آنها ضرر و فساد بسیار است، یعنی در دین، دنیا، عقل و مالها، و در آن فایده هایی است برای مردم از جهت کسب کردن مالها و غیرها و گناهانشان از نفعشان بیشتر است، زیرا از ذکر الله و نماز باز می دارد و دشمنی و بدبینی را بین مردم واقع می کند و مال را نابود می سازد. و از تو می پرسند چقدر نفقه کنند؟ بگو آنچه که از حاجت ضروری زیاد است. الله آیات و شریعت خود را اینچنین برای شما روشن بیان می کند باشد که در کار دنیا و آخرت بیندیشید. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. تو را ای پیامبر از یتیمان می پرسند چگونه همزیستی کنند با آنها در زندگیشان؟ بگو به صلاح آوردن کار آنها بهتر است و اگر با آنها همزیستی در خوردنی ها و معامله ها می کنید پس آنها برادران شمایند. الله فسادکار را از اصلاحگر باز می شناسد و اگر خواهد بر شما سخت می گیرد که الله عزیز و حکیم است. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. زنان مشرکه را تا ایمان نیاورند به زنی نگیرید و بدانید که کنیز مؤمنه که او را نه مال است و نه شرف بهتر از زنی آزاد مشرک است. گرچه شما را به تعجب آورد و به مردان مشرک زن مؤمنه را خواه آزاد یا غلام باشد ندهید تا اینکه ایمان به الله و رسول او بیاورند و بدانید غلام مؤمن با کمبغلیش بهتر است از مرد آزاد مشرک گرچه شما را به تعجب آورد. اینها زنان و مردان مشرک در گفتار و کردار و حالات خود مردم را به جهنم دعوت می کنند. پس همزیستی و آمیزش با آنها خطرناک است و آن خطر دنیوی نیست بلکه بدبختی و شقاوت همیشگی است و الله بندگانش را برای به دست آوردن بهشت و آمرزش خویش فرا می خواند و آیات خود را آشکار بیان می کند. ضرور است که بیندیشند. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. و تو را از حیض زنان می پرسند. با آنها بگو ای پیامبر حیض ناپاکی است پس در ایام حیض از زنان دوری بگیرید و به آنها نزدیک نشوید تا خونشان باز ایستد و چون پاک شدند از آنجا که الله فرمان داده است به آنها نزدیکی کنید. همانا الله کسانی را که همیشه از گناهانشان توبه می کنند دوست دارد و کسانی را دوست می دارد که خود را از گناهان دور و پاک می گردانند. یعنی حیض و آن خون است که از رحم زنان طبیعتاً در وقتهای مخصوص روان می شود. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. زنانتان کشتزاری شما هستند پس هر طوری که دوست دارید با زنانتان علاقه کنید اما علاقه در جایی که الله حلال فرموده است یعنی جایی که فرزند به دنیا می آید و با بجا آوردن کارهای خوب به الله نزدیکی جوید و در همه حالات از الله بترسید و بدانید که حتما شما او تعالی را خواهید دید و مؤمنان را مژده ده از چیزهایی که آنها را در آخرت خرسند می کنند. یعنی از جمله کارها این است که مرد با زنش برای نزدیکی به الله و بسیار کردن نسل و به وجود آمدن فرزندان صالح که مایه خیر و برکت جامعه است علاقه کند. تفسیر سعدی. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سمیع علیم. الله را وسیله سوگندهای خویش قرار ندهید تا با این بهانه از نیکوکاری و تقوا و اصلاح در میان مردم باز ایستید. یعنی نباید قسمهای آنها مانعی برای انجام کارهای خوب و پرهیز از کارهای بد و اصلاح بین مردم باشد. پس با این بهانه حجت می آورید
که با الله قسم خورده اید که آن را اجرا نمی کنید، بلکه قسم خورنده کارهای خوب انجام دهد و بر قسمی خورده اش کفارت دهد و این عمل را عادت خود نگرداند که الله سخنان شما را می شنود و به احوال شما داناست. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. الله شما را به سبب سوگندهای بیهوده که بر زبانتان می آید جزا نمی دهد، بلکه شما را به آنچه دلهایتان قصد کرده است جزا می دهد. الله آمرزنده است آن کسی را که توبه کرده است و پربردار است، زود به جزا نمی گیرد کسانی را که نافرمان برداری او می کنند. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. برای کسانی که سوگند می خورند که با زنان خیش هم بستری نمی کنند باید 4 ماه انتظاری بکشند. پس اگر قبل از 4 ماه باز آیند الله گناهانشان را آمرزنده است و به آنها مهربان است. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. و اگر قصد طلاق کردند با بهانه قسم خوردن و ترک جما کردنشان الله به سخنانشان شنوا و به مقصدهایشان داناست و آنها را بر این کردارشان جزا می دهد. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. باید که زنان طلاق شده تا 3 بار پاک شدن از شوهر کردن باز ایستند، زیرا بدانند که در رحم او فرزنده نیست. برای زن روا نیست که در این مدت به شوهر برآید تا زمانی که عده به پایان نرسد و اگر به الله و روز قیامت ایمان دارند روا نیست که آنچه را که الله در رحم آنان آفریده است یا در حالت حیض هستند پنهان دارند و شوهرانشان اگر قصد اصلاح دارند و بازگردانیدن آنها در این مدت سزاوارترند و برای زنان حق است و همچنان که مردان بر زنان حق دارند که باید به طور شایسته ادا نمایند و مردان بر زنان درجه برتری دارند. از صحبت نیک، زندگی خوب، سروری در خانه و صاحب طلاق هستند. الله بزرگ دارای عزت و قهر است و حکیم است، هر چیزی را در جای مناسب خود می گذارد. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. طلاق 2 بار است. الله حکم میکند پس از هر طلاق میتواند مرد زن را به زندگی خوبی زناشویی بازگرداند یا به نیکی رها کند. و ای شوهران، برای شما حلال نیست که
از آنچه برایشان داده اید یعنی از مهر باز پس بگیرید، مگر این که دو طرف بترسند که نتوانند حدود الله را برپا دارند. در این حالت امرشان را به سرپرستان خود پیشکش می نمایند. پس اگر سرپرستان ترسیدند که آن دو نتوانند حدود الله را برپا دارند، پس گناه بر آنها نیست که زن در مقابل طلب طلاقش فدیه و عوض بپردازد. این حدود الهی است که جدا می کند بین حلال و حرام. پس از آن تجاوز نکنید و کسی از حدود الهی تجاوز کند، پس آنها ستمکارانند. معنای طلاق دوباره است، یعنی طلاق است که مرد می تواند با زن خود دوباره زندگی کند. یعنی برای دانستن این مسئله به کتاب های فقه باید نظر کند. تفسیر سعدی. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. پس اگر باز زن را طلاق داد یعنی طلاق سیوم، دیگر بر او حلال نیست تا آن که به نکاح مرد دیگری درآید، یعنی و با آن مرد جماع کند و نه به نیت حلال کردن زن برای شوهر اولیش. و هرگاه آن مرد دیگر زن را طلاق دهد یا شوهر زن بمیرد و عده‌اش به آخر رسد، پس بر او گناه نیست که بر شوهر اولیش به نکاح نو باز گردد. اگر می دانند که حدود الله را رعایت می کنند، بازگشتنشان را گناه نیست. اینها حدود الله هستند و آنها را برای مردمی که احکام و حدود او را می دانند بیان می دارد. و اذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن فامسكوهن بمعروف او سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. و چون زن را طلاق دادید و به پایان عده خود نزدیک شدند، پس یا آنها را به خوبی نگاه دارید و یا به خوبی رها کنید و هرگز آنها را برای آزار و زیان رسانیدن نگاه ندارید تا از حد تجاوز کنید. و هر کسی که چنین کند بر خود ستم کرده است و آیات و فرموده های الله را به تمسخر و بازی نگیرید، زیرا در این کارتان از حلال گذشته وارد حرام می شود. و نعمتهای الله را شکر کنید و آنچه از کتاب و سنت برای شما نازل کرده است و شما را به آن پند می دهد به یاد آورید و از الله بترسید و بدانید که الله بر هر چیز داناست. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. و چون زنان را طلاق دادید و به پایان عده خود رسیدند، آنها را از این که به شوهران قبلی خود ازدواج کنند منع نکنید. یعنی شوهرش خواست با او ازدواج کند و زن هم موافقت کند
برای سرپرستی زن از طرف پدر و غیر جایز نیست که به سبب خشمگین بودن بر شوهر زن را از ازدواج با او منع کنند. این همان چیزی است که هر کس از شما که به الله و روز آخرت ایمان داشته باشد به آن پند داده می شود. آن برایتان پاکتر و بهتر است و الله می داند در چی هست نیکبختی شما و آن را شما نمی دانید. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. مادران باید فرزندان خود را 2 سال کامل شیر دهند. این برای کسی است که می خواهد مدت شیر دادن را کامل کند و بر کسی که فرزند برای او تولد شده است یعنی پدر لازم است خوراک و پوشاک مادران را به طور شایسته یعنی طبق شریعت و عرفیت فراهم کند، زیرا الله هیچ کس را جز به اندازه طاقتش وظیفه دار نمی کند. هیچ مادر نباید به خاطر فرزندش زیان ببیند و هیچ پدری نیز نباید به خاطر فرزندش زیان ببیند. و بر وارث فرزند چنین چیز یعنی نفقه لازم است و اگر پدر و مادر با رضایت و مشورت همدیگر خواستند فرزند را از شیر جدا کنند گناه بر آنها نیست و اگر خواست دایه شیردهی برای فرزندان خود بگیرید گناه بر شما نیست، به شرطی که آنچه را که عهد کردید پرداخت نمایید و از الله بترسید و بدانید که الله به آنچه میکنید داناست. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبیر. و کسانی از شما که بمیرند و زنان را بر جای میگذارند باید که زنان 4 ماه و 10 روز انتظاری بکشند و باید از خانه شوهرانشان بیرون نآیند و خود را زینت ندهند و به شوهر نبرایند و چون عده خود را به پایان رسانیدند بر شما گناهی نیست ای سرپرستان زنها در آنچه که آنها موافق شریعت درباره خود انجام دهند یعنی به شوهر برآمدند و الله به آنچه میکنید آگاه است و بر عملهایتان شما را جزا میدهد. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. و برای شما گناهی نیست ای مردان که به طور کنایه از زنان خواستگاری کنید
و یا در دلهایتان به زنی گرفتن آنها را پنهان نماید. الله می داند که شما هرگز با خاموش نشستنتان از آنها صبر نتوانید کرد، بلکه آنها را یاد می کنید. از همین سبب یاد کردن آنها را به طور کنایه و پنهان داشتن در خود مباح گرداند. ولی به آنها وعده پنهانی ندهید، مانند زنا یا گفتگو کردن برای خانه‌داری در ایام عده‌شان، مگر اینکه سخن نیکو بگوید و تصمیم به عقد نکاح نگیرید تا وقتی که عده به پایان رسد و بدانید که الله می داند آنچه را که در دلتان هست. پس از او بترسید و بدانید که الله آمرزگار است به کسانی که از گناه خود توبه می کنند و مهربان است، زود به جزای بد نمی گیرد. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. بر شما ای گروه شوهران گناهی نیست که زنان را پیش از همخوابگی و پیش از تعیین مهر طلاق دهید، گرچه این کار باعث پست شدن شخصیت زن می گردد، اما با دادن مهر جبران می شود. پس بر شما لازم است که چیزی بدهید تا رنجش خاطرشان جبران شود. بر توانگر به اندازه تواناییش و بر فقیر به اندازه طاقتش. این کار است شایسته نیکوکاران. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اگر زنان را پیش از این که به آنها علاقه جنسی کنید طلاق دادید، در حالی که برای آنها مهر تعیین کردید، پس نصف آن مهر تعیین شده را بدهید، مگر این که آن را به شما ببخشند یا کسی که عقد ازدواج در دست اوست آن را ببخشد. پس الله متعال به بخشیدن تشویق نمود و بیان کرد که بخشیدن به پرهیزگاری نزدیکتر است و علامت نیکوکاری است و نیکوکاری اعلاترین رتبه است در معاملات. و ای مردم، نیکوکاری را در میان خود فراموش نکنید، همانا الله به آنچه میکنید بیناست و شما را در کاری خوب ترغیب می نماید. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. همه نمازها و نماز میانه را یعنی نماز عصر را نگهداری کنید و برای الله با طریق فرمان برداری بر پای بایستید. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. و اگر از دشمنانتان ترسیدید، پس در این صورت پیاده یا در حالی که بر اسب و سایر سوارها هستید نماز بخوانید. پس هر وقتی که ترس از شما دور شد نماز را با آرامیش خوانید و الله را در آن یاد کنید و آن را از هیئت اصلیش کم نکنید و شکر او را بجا آورید بنابر آن چیزهایی که شما را تعلیم داد از عبادتها و احکام که شما نمیدانستید. یعنی وقتی از دشمنانتان ترسیدید، در این حالت بر نمازگزار لازم نیست که رویش حتما به سوی قبله باشد، چون در حالت سواره بودن این کار مشکل است. تفسیر سعدی.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكیم. و کسانی از شما می میرند و زنانی را بر جا می گذارند باید برای همسران خود وصیت کنند که وارثان شوهر آنها را تا 1 سال کمک کنند و آنها را از خانه بیرون ننمایند و اگر خودشان بیرون رفتند پس در آنچه آنها به طور شایسته درباره خود انجام می دهند گناهی بر شما نیست. الله عزیز و حکیم است. یعنی بسیاری از مفسرین بر این باورند که این آیت کریمه به آیتی که پیش از آن آمده است منسوخ شده است. بنابر گفته الله و کسانی از شما که بمیرند و زنانی را بر جای میگذارند باید که زنان 4 ماه و 10 روز انتظاری بکشند. یعنی تفسیر سعدی. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقین. و طلاق شدگان را طبق شریعت به پوشاک و نفقه خوب بهره‌مند ساختن لازم است. آنها کسانی اند که از الله خود می ترسند و امر و نهیش را به جا می آورند. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. همچنین الله احکام خود را درباره فرزندان و زنان روشن بیان می دارد. هدف از بیان آن برای بندگان این است که آن را بفهمند که در آن بیندیشند و با آن عمل نمایند. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ای رسول، آیا این قصه عجیب را که برای گذشتگان شما پیش آمد نشنیده ای؟ آنگاه که وبا یعنی بیماری سرایت کننده و پهن شونده سرزمین آنها را فرا گرفت، آنها هزاران نفر بودند. برای آن که از دست مرگ فرار کنند از سرزمین خود بیرون رفتند، اما فرار آنها را نجات نداد و نتوانست چیزی را که از وقوع آن می ترسیدند از آنها دور نماید و الله برخلاف مقصودشان با آنها برخورد کرد و همه را هلاک گردانید. بعد از مدت الله آنها را به سبب فضل و احسان خود زنده گردانید تا اینکه عمر خود را دوام دهند و عبرت گرفته با توبه باز کردند. با آنها می بایست شکر نعمت‌های الهی را بجا آورند ولی بیشترینشان در انجام فریضه شکرگزاری کوتاهی ورزیدند. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. ای مسلمانان، برای نصرت دین الله در راه الله با کافران بجنگید و بدانید که الله به سخنان شما شنوا و به نیت و عملهای شما داناست. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. کیست به الله قرض نیکو دهد و الله به او وعده داده است که پاداش او را چندین برابر نماید. الله رزق هر کس را که بخواهد زیاد یا کم میکند. پس ترس از فرق نباید مانع نفقه شود و آدمی نباید گمان برد که اموالی را که نفقه نموده ضایع گردانیده است، بلکه بازگشت همه بندگان به سوی الله است و نفقه کنندگان و عمل کنندگان مزدشان را نزد الله میابند.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله علیم بالظالمین. آیا از قصه بزرگان بنی اسرائیل پس از موسی خبر نیافتی؟ آنگاه به پیامبر خودشان گفتند برای ما پادشاهی برپا کن تا در راه الله با دشمنان جنگ کنیم. پیامبرشان گفت شاید اگر جنگیدن بر شما فرض گردد جنگ نکنید، زیرا که من پی میبرم از ترس و گریختن شما در جنگ. گفتند چرا در راه الله جنگ نکنیم در حالی که از سرزمین و فرزندانمان بیرون رانده شده ایم؟ پس وقت جنگ بر آنها فرض شد ترسیده از جنگ گریختند و روی برتافتند، مگر اندکی از آنها در جنگ استوار ایستاد و الله به ستمکاران عهد شکن داناست. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع علیم. و پیامبرشان به آنها گفت همانا الله بنابر درخواستتان طالوت را به پادشاهی شما فرستاده است تا در جنگ شما را در مقابل دشمنانتان راهنمایی کند. گفتند چگونه او فرمانروای ما باشد در حالی که ما از او به پادشاهی سزاوارتریم و به او مال فراوانی داده نشده است. پیامبرشان گفت همان الله او را بر شما برتری داده و در جسم و دانش بر شما برتری بخشیده است و او در کارهای بندگانش داناست و پادشاهی خود را به هر کس که بخواهد می دهد و الله صاحب فضل و نعمت و به همه کارها داناست و از او چیز پنهان نمی ماند. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. پیغمبرشان گفت که نشان پادشاهی او این است که به شما صندوق می آید و این صندوق به دست دشمنان افتاده بود. در آن تورات و آرامی دل از پروردگارتان و باقی میراث خاندان موسی و خاندان هارون در آن است، مانند عصا و پاره های از تورات که فرشتگان آن را می بردارند. این برای شما عبرت است. اگر مؤمن باشد طالوت را به امر الله به پادشاهی اختیار کنید. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. و هنگامی که طالوت با لشکرانش از شهر بیرون آمد گفت همانا الله شما را با جای آزمایش می کند، پس هر کس از آن جای بینوشد از من نیست و او عاصی است، در جهاد همراهی من طاقت کرده نمی تواند و هر کس از آن ننوشد از من است، زیرا او فرمان برداری امر من و لیاقت به جهاد شده می تواند، مگر کسی که کفی از آن با دست خود بردارد اجازت داده می شود. پس وقتی که به آن جای رسیدند بی صبری کرده همه آب نوشیدند، مگر کمی از آنها بر تشنگی و گرمی صبر کردند و به نوشیدن یک کف آب کفایت کردند. این هنگام عاصیان از جهاد عقب نشینی کردند و آنگاه که طالوت و کسانی که ایمان آورده بودند همراه او از جای گذشتند و گفتند امروز ما را به مقابل جالوت و لشکرهای او توانایی نیست از سبب بسیاری لشکر دشمن. کسانی که باور داشتند الله را ملاقات خواهند کرد و به برادرانشان می گفتند چی بسا گروهی اندک به اذن الله بر گروه زیاد غالب شود و الله با صبر کنندگان است. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. چون مؤمنان با جالوت و لشکران مشرکش روبرو شدند گفتند ای پروردگار ما بر ما صبر بده و ما را ثابت قدم گردان و ما را با مددت بر کافران پیروز گردان. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. پس به خواست الله آنها را شکست دادند و داوود علیه السلام جالوت سرور ظالمان را بکشت و الله به داوود علیه السلام پادشاهی و حکمت داد و آنچه می‌خواست به او بیاموخت. و اگر الله بعضی از مردم یعنی اهل معصیت و شرک را به سبب بعضی دیگر یعنی اهل طاعت و ایمان دفع نمی کرد زمین فساد می شد، ولی الله بر مؤمنان لطف نموده بر اساس دین و شریعتی که برای آنان تعیین کرده است از آنها و از دینشان دفاع می نماید. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلین. اینها است آیات‌های الله که براستی بر تو ای محمد می‌خوانیم و به درستی که تو از پیامبران هستی. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات
ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. بعض از این پیامبران گرامی قدر را بر بعض دیگر برتری دادیم. الله با بعض سخن گفت به مانند موسی و محمد علیهم السلام و الله بعض را به درجات عالی بالا کرد به مانند محمد صلی الله علیه و سلام که رسالت وی برای همه مردم و خاتم پیامبران است و امتش را بر تمام امتهای گذشته بزرگ گرداند و غیره. و به عیسی پسر مریم معجزه ها دادیم و الله او را به وسیله روح القدس یعنی روح ایمان یاری نمود. و اگر الله میخواست مردمی که بعد از آنها بودند پس از آن که حجت ها بر آنان آشکار شده بود با یکدیگر جنگ نمی کردند، ولی آنان اختلاف کردند، پس بعض مؤمن بودند و بعض کافر شدند. و اگر الله میخواست با هم دیگر جنگ نمی کردند، اما الله آنچه بخواهد انجام میدهد. یعنی در این آیت اثبات صفت کلام الله است که لایق به بزرگی است. معجزه های عیسی علیه السلام به مانند بینا گردانیدن کار مادرزاد و شفا دادن شخص مبتلا به بیماری پیسی و زنده گردانیدن مرده را با امر الله. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، پیش از آن روزی که فرا رسد که نه در آن خرید و فروش باشد و نه دوستی و شفاعت از آنچه به شما روزی یعنی زکات فرض شده داده ایم صدقه کنید و کافران خود ستمکارانند. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. معبودی به حق جز الله وجود ندارد. تنها او سزاوار عبادت است. زنده و پایدار است. پینک و خواب او را فرا نمی گیرد. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. کیست که نزد او شفاعت کند مگر با اذن او؟ گذشته و آینده ایشان را می داند و از علم او آگاه نمی یابند و به دانش او احاطه پیدا نخواهند کرد مگر آن مقدار که او تعالی بخواهد. کرسی او آسمان ها و زمین را فرا گرفته است و نگهداری آنها برای او گران نیست و او بلند مرتبه بزرگوار است. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. در دین مجبوری نیست، براستی که هدایت از گمراهی جدا شده است. پس هر کسی که به طاغوت کفر ورزد و به الله ایمان بیاورد، براستی که به دستاویز محکم یعنی دین اسلام چنگ زده است که کنده شدنی نیست و الله سخنان بندگانش را می شنود و
از افعال و نیتهایشان آگاه است. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سرپرست و کارساز مؤمنان است. آنان را به نصرت، توفیق و حفظ خود از تاریکی ها به سوی نور یعنی ایمان، علم و طاعت بیرون میبرد و کسانی که کفر ورزیدند پرستندگان طاغوتند که آنان را از روشنایی ایمان به سوی تاریکی ها یعنی کفر، جهل و معصیت میکشانند. آنها اهل دوزخند و در آنجا جاویدانه خواهند بود. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. ای رسول، آیا از حال کسی که الله به او پادشاهی بخشیده بود و با ابراهیم در مورد توحید و ربوبیت پروردگارش مجادله کرد خبر داری؟ چون از ابراهیم سوال کرد پروردگار تو کیست؟ آنگاه که ابراهیم گفت پروردگار من ذات است که تنها او می آفرد و تدبیر می نماید و زنده گردانیدن و میراندن تنها از آن اوست. گفت من نیز زنده می گردانم و می میرانم. ابراهیم گفت الله خورشید را از مشرق بر می آورد و آیا می توانی تو آن را از مغرب برآوری؟ پس کسی که کفر ورزیده بود حیران شد و حجتش برباد رفت. الله قوم ستمکار را به راه حق هدایت نمی کند. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدیر. یا دیدی که مانند آن کس که به دهی رسید، دهی که سقف‌های بینایش فرو ریخته بود، گفت از کجا الله این مردگان را زنده کند؟ الله او را به مدت 100 سال میراند و خرش را هم همراه او میراند و خوراک و نوشیدنی را نیز به همراه داشت که الله خوراک و نوشیدنی او را به همان حالت در این مدت طولانی نگاه داشت. آنگاه زنده اش کرد و گفت چی مدت در اینجا بودی؟ گفت 1 روز یا نصف از 1 روز در این حالت ماندم و این بر حسب گمان او بود. الله فرمود بلکه 100 سال در این حالت مانده ای و فرمود او را به خوراک و آبت بنگر که تا این مدت تغییر نیافته است و به خرت بنگر که تیکه تیکه شده
و پوسیده است و استخوان‌هایش ریخته جدا شده‌اند. ما می‌خواهیم تو را برای مردمان عبرت گردانیم و بینگر که استخوان‌ها را چگونه به هم می‌پیوندیم و گوشت بر آن می‌پوشانیم. چون قدرت الله بر او آشکار شد، اقرار کرده گفت: میدانم که الله بر هر کار تواناست. تفسیر سعدی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. ابراهیم گفت: ای پروردگار من، به من بنمای که مردگان را چگونه زنده می سازی. گفت: آیا هنوز ایمان نیاورده ای؟ گفت: آره ای پروردگار، من ایمان دارم که تو بر هر چیز توانا هستی و مردگان را زنده می گردانی و بندگان را سزا و جزا می دهی، اما می خواهم دلم آرام گیرد و به حقیقت محض برسم. گفت: 4 پرنده بگیر و آنها را بکش و پاره پاره کن و با یک دیگر بیامیز و هر پاره از آنها را بر کوه بینه، پس آنها را فریاد کن. البته شتابان نزد تو می آیند. و ابراهیم هر پرنده را به نامش صدا زد و پرندگان با شتاب به سوی او آمدند و بدان که الله عزیز است، او را چیز غالب آمده نمی تواند و در گفتار، افعال، شریعت و قضا و قدرش با حکمت است. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. مثال مؤمنانی که مالهایشان را در راه الله صرف می کنند مثل دانه است در زمین پاک کاشته شده که 7 خوشه می رایاند و در هر خوشه 100 دانه است و الله برای هر کس که بخواهد ثواب آن را چند برابر می نماید و این برای حسب ایمان و اخلاص کامل است که در قلب نفقه کننده قرار دارد و الله فراغ نعمت است و از نیت بندگانش با خبر است. یعنی از بزرگترین چیزی که نفعش به مؤمنان می رسد این صرف کردن مال در راه الله است. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آنهایی که مالهای خود را در راه الله و در دیگر نوعهای خیر صرف می کنند پس از خیری کردهشان بر کسی منت نمی کنند و نعمتها را بر نمی شمارند و کسی را با زبان و کردار آزار نمی دهند. در نزد پروردگارشان برایشان ثوابی بزرگ است و در آخرت بر آنها ترس نیست و آنچه از دنیا فوتشان شد غم نخواهند خورد. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. گفتار نیکو و بخشش از ظلمی که به سخن یا به فعل است از صدقه هایی که از پی آن آزرده کردن باشد بهتر است و الله از صدقه های بندگانش بی نیاز و بردبار است.
که آنها را تیز به عذاب نمیگیرد. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ای کسانی که ایمان آورده اید، صدقات خود را با منت نهادن و آزار رسانیدن باطل نکنید. همچنین کسی که مالش را به مقصد خودنمایی به مردم نفقه می کند تا که مردم او را مدح و ثنا گویند و به الله و روز آخرت ایمان ندارد، پس او مثل سنگ صاف و بزرگ است که بر روی آن خاک است و بارانی سخت بر آن باریده و آن خاک را از روی سنگ شسته برد. ریاکاران نیز از آنچه به دست آوردند در نزد الله بر نفقه کرده خود چیزی را از ثواب نمی‌یابند و فایده نگرفتند. الله کافران را به سوی حق هدایت نمی کند. تفسیر سعدی. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. و مثل کسانی که مال خود را برای طلب رضای الله بنابر استواری اعتقاد خود نفقه می کنند، مانند باغ است که در تپه قرار دارد و بر آن بارانی سخت ببارد و 2 برابر میوه دهد و اگر بارانی سخت بر آن نبارد بارانی سبوک یعنی شبنم کفایت کند و الله بر آنچه میکند به ظاهر و باطن شما بیناست و هر یک را به درجه اخلاصش پاداش میدهد. همچنین است نفقه هایی که اهل اخلاص میکنند در نزد الله مقبول و دوچند می شوند، گرچند کم یا بسیار باشد. تفسیر بغوی. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. آیا کسی از شما دوست دارد که باغی از درختان خرما و انگور داشته باشد و زیر آن جویبارهای آب شیرین روان باشد و او را در آن باغ از هر گونه میوه ها باشد و در حالی که پیری او را فرا گیرد و نمیتواند این گونه باغداری کند و فرزندانی ضعیف و ناتوان دارد نمیتوانند او را یاری کنند، ناگهان گردباد که آتش در آن است بر آن بوزد و باغ بسوزد. یعنی این مثال کسی است که عمل را برای رضایت الله انجام نداد، مانند صاحب باغ است که در وقت احتیاجمندی چنین چیزی برای او پیش آید. تفسیر بغوی. این چنین الله آیات را برای شما بیان میکند تا بیاندیشید.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غنی حمید. ای کسانی که ایمان به من آوردید و پیروی رسولان من هستید، از پاکیزه های آنچه شما به دست آورده اید، از آنچه ما از زمین برایتان رویانیدیم نفقه کنید و قصد نکنید که صفت پست آن را به کمبغلان بدهید. و حال آن که اگر این گونه چیز یعنی نفقه به شما داده شود خودتان گیرنده آن نیستید مگر آن که از بدی آن چشم بپوشید. پس چگونه راضی می شوید برای الله آن را که خود نمی پسندید؟ و بدانید که الله از صدقه های شما بی نیاز و در همه حال سزاوار ستایش است. الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء والله یعدکم مغفرة منه و فضلا والله واسع علیم. این بخیلی و اختیار کردن صدقه پست صفت از شیطان است که شما را با تنگ دستی می ترساند و به بخیلی تشویق می نماید و به گناه امر می کند. الله شما را به آمرزش گناه هایتان و افزونی در نعمت وعده می دهد و الله فراخ نعمت است و به اعمال و نیت هایتان داناست. یؤتی الحکمت من یشاء و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا و ما یذکر الا اولو الالباب. حکمت را به کسی که خواهد می بخشد و هر کس که حکمت به او داده شود براستی که خیر بسیاری به او داده شده است و هیچ کار جز با حکمت انجام نمی یابد و جز خیرتمندان کسی پند نمی گیرند. حکمت یعنی علم مفید، معرفت درست و اندیشه سالم و درستکاری در گفتار و کردار. تفسیر بغوی. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. و آنچه از مال یا غیر آن کم یا بسیار داده شدید و آن را برای رضایت الله نفقه کنید و یا نذر را که به گردن بگیرید، الله آن را می داند و بنابر نیتهایتان به شما ثواب می دهد و کسی که حق الله را منع می کند وی ستمکار است و ستمکاران را مددگار نیست که از عذاب الله آنها را خلاص گرداند. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. اگر صدقه ها را آشکار کنید کاری خوبی است و اگر آنها را پنهان نمایید و به نیازمندان یعنی بینوایان مسکینان بدهید برایتان بهتر است، زیرا صدقه به صورت پنهانی بر قوت اخلاص دلالت می نماید و الله گناهانتان را می پوشاند و الله با آنچه که می کنید آگاه است و از احوال شما چیزی بر او پنهان نمی ماند و هر یک را موافق به عملش جزای خواهد داد. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. هدایت یافتن آنها یعنی کافران بر عهده تو ای محمد لازم نیست، بلکه الله هر کسی را که خواهد به سوی دینش هدایت می نماید و هر آنچه نفقه کنید کم یا بیش، خواه برای کافر باشد یا برای مسلمان، ثواب آن برای خودتان بازگردنده است. و مؤمنان نفقه نمی کنند مگر برای طلب رضایت الله و هرچی خوب و نیکی که نفقه کنید ثواب آن به شما پوره بازگردانیده می شود و از ثواب شما چیزی کم کرده نمی شود. تفسیر سعدی. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. یعنی این صدقات برای کمبغلان مسلمان است که در راه الله باز ماندند و نمی توانند در زمین سفر کنند و شخص نادان آنها را به سبب طمع نکردنشان توانگر می پندارد. آنها را از سیمایشان می شناسی، با اصرار یعنی بردوام از مردم چیزی نمی خواهند. اگر در پرسیدن مجبور شوند بسیار تولا نمی کنند و هرچی در راه الله از خوبی نفقه کنید الله به آن دانا است و روز قیامت مکافاتتان را پر خواهد گرفت. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کسانی که شب و روز پنهان و آشکارا مال خود را برای رضایت الله نفقه می کنند پاداششان نزد پروردگارشان است و نه ترس در آخرت بر آنهاست و در دنیا از آنچه که از آنها فوت شد اندوهگین نمی شوند. در نفقه کردن بر کمبغلان کرامت و عزت است و پاکی مال ثروتمندان است و با یکدیگر مدد کردن به نیکویی و تقوا است. این گونه فضل و بزرگی را بنده در رضایت الله می تواند یافت، نه در صدقه کردن به قهر یا مجبوری. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. کسانی که ریبا یعنی سود میخورند از قبر بر نمیخیزند مگر مانند کسی که شیطان او را دچار دیوانگی کرده است. این بدان جهت است که آنها گفتند خرید و فروش عیناً مانند ریبا است. الله آنها را دروغ برآورد و بیان کرد. او خرید و فروش را حلال نموده و ریبا را حرام کرده است، زیرا در خرید و فروش برای هر فرد و جماعت منفعت است و در ریبا زیان و هلاکی است. پس کسی که پند از جانب پروردگارش به او رسید و از ریبا خوری دست کشید و توبه کرد
آنچی در گذشته به دست آورده است از آن او می باشد و کار او با الله است. و هر کس که به ریباخوری باز گردد پس آنها اهل آتشند و در آنجا جاویدانه خواهند بود. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. الله برکت ریبا را نابود می سازد و صدقات را افزایش می دهد و ثواب صدقه کنندگان را دوچند می گرداند و در مالهایشان برکت عطا می فرماید. الله حلال شمارنده خوردن ریبا و هر ناسپاس گناهکار را دوست ندارد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آنان که ایمان آوردند و کارهای نیکو کردند و نماز را چنان که الله و رسول فرمودند برپا داشتند و زکات مالشان را دادند، برایشان ثوابی بزرگ است در نزد پروردگارشان و آنها در آخرت بیم ندارند و در دنیا بر آن چیزی که نصیبه دنیایی آنها فوت شد غمگین نمی شوند. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. سپس مؤمنان را خطاب کرد و به آنها فرمود: ای کسانی که ایمان به الله آوردید و پیروی رسول او هستید، از او بترسید و پس مانده معامله های ربایی را که پیشتر انجام داده اید ترک کنید اگر شما مؤمنی حقیقی باشید. تفسیر ابن کثیر. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. و اگر از معامله ربایی دست نکشیدید پس شما به مبارزه با الله و پیامبرش برخاسته اید. یعنی و این بیانگر عاجزی و قباحت بد ربا است که به جنگ با الله و پیامبرش فراخوانده است. یا در ترجمه دیگر اگر ترک نکردید پس به جنگ از طرف الله و پیامبر او خبردار باشید. و اگر توبه کردید از ربا پس اصل مالهایتان از آن شما است و شما ستم نمی کنید شخصی را که قرض داده اید تا که زیاده از قرضتان بگیرید و بر شما ستم کرده نمی شود از طرف قرض گرفته شده به گرفتن اصل مالتان. تفسیر طبری. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. و اگر قرضدار که تنگ دست بود و نمی توانست طلب را بپردازد بر طلبگار واجب است که او را تا زمان رسیدن به فراخی مهلت بدهد و بر قرضدار واجب است هرگاه توانست قرض را بپردازد و اگر طلبگار تمام قرض یا قسم آن را به شخص قرضدار ببخشد برایشان بهتر است اگر بزرگی این را می دانستند. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. و از آن روز بترسید ای مردم که آن روز روز قیامت است و در آن روز به سوی الله بازگردانیده می شود. سپس هر کس از آن چی کسب کرده است به صورت کامل دریافت می کند. اگر نیک باشد نیک است و بد باشد بد است و بر آنها ستم نمی شود. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه
وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء علیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر به هم دیگر تا مدت معین قرض دادید آن را بنویسید برای حفظ مال و دفع نزاع و باید که آن را نویسنده با انصاف بنویسد و هیچ نویسنده نباید به خاطر خویشاوندی یا به خاطر دشمنی از نوشتن آن گونه که الله به او آموخته است دست کشد. پس باید بنویسد و کسی که حق بر اوست یعنی قرض گیرنده امضا کند و کاتب از پروردگارش بترسد و چیزی از آن کم نکند. پس اگر قرض گیرنده شخص بی عقل و نادان یا ناتوان بود یا نمی توانست امضا کند، باید سرپرست او به عدل و انصاف امضا کند و دو گواه از مردان مسلمان بالغ و عاقل از اهل عدالت بگیرد و اگر دو مرد نبود پس یک مرد و دو زن از گواهانی که می پسندید. یعنی سببش این است که تا اگر یکی از آن دو زن فراموش کرد دیگری با او یادآوری کند و هرگاه گواهان برای گواهی دادن دعوت شوند نباید رد کنند و از نوشتن قرض طبق وعده‌اش خواه کم باشد یا زیاد خسته نشوید. این نوشتن با انصافترین حکم است نزد الله و درستترین راه برای گواهی دادن و قریبتر از آن است که دچار شک نشوید، مگر این که سودای نقدی باشد که در میان خود دست به دست می کنید. پس در این صورت بر شما گناه نیست که آن را ننویسید و چون خرید و فروش کردید باید گواه بگیرید برای دفع نزاع و نباید نویسنده و شاهد زیان ببینند و اگر چون این کار کنید از فرمان الله سرپیچی کرده اید و از الله بترسید و الله نیکی دنیا و آخرت را به شما می آموزد و الله بر هر چیز داناست. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَّقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي ائْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ ومن يكتمها فإنه آثم قلبه
والله بما تعملون علیم. و اگر در سفر بودید و نویسنده نیافتید یا نویسنده وجود داشت، کاغذ یا قلم وجود نبود، پس باید چیزی به عوض نوشتن به گرو گرفته شود. و اگر کسی از شما دیگری را امین دانست، هیچ باکی نیست در ننوشتن و گواه نآوردنتان. پس آن کس که امین دانسته شد باید که امانت خود را ادا کند و از پروردگارش بترسد و گواهی را پنهان نکند. و هر کس که آن را پنهان کند دلش گناهگار است و الله به اسرار شما آگاه است و به آنچه میکنید داناست. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدیر. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن الله است و اگر آنچه را در دل دارید آشکار کنید یا آن را پنهان نمایید، الله شما را بر آن حساب می کند. پس هر کس را که بخواهد می بخشد و هر کس را که بخواهد عذاب می دهد و الله بر هر چیز تواناست. یعنی الله با فضل و رحمت خود بندگانش را اکرام نموده است و آنچه در دلها نگاه می دارند تا آن را انجام ندهند یا به زبان نیاورند به حساب نمی گیرد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم به آنچه از جانب پروردگارش به آن نازل شد ایمان آورد و مؤمنان نیز همه به الله که او پروردگار و سزاوار عبادت و او را نامها و صفتهایی است که لایق به ذات و بزرگی او هستند و فرشتگان و کتابها و پیامبرانش ایمان آوردند و گفتند بین هیچ یک پیامبران او فرق نمی گذاریم و گفتند شنیدیم کلامت را و اطاعت کردیم امرت را. پروردگارا آمرزش تو را می خواهیم و بازگشت به سوی توست. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. دین الله آسان است و در آن مشقت نیست. الله هیچ کس را جز به اندازه تواناییش وظیفه دار نمی کند. هر کاری نیکی که انجام دهد به فایده خود کرده و هر کاری بدی که انجام دهد به زیان خود کرده است. پروردگارا اگر چیزی را از فرموده هایت فراموش کردیم یا در آن چیزهایی که من نمودی خطا کردیم ما را به عقوبت نگیر. پروردگارا باریگران که ما طاقت برداشت آن را نداریم بر ما نگذار، آنچنان که بر کسانی که پیش از ما تو را نافرمانی کرده بودند. پروردگارا آنچه تاب و طاقتش را نداریم بر دوش ما نگذار و از ما درگذر و ما را بیامرز و
بر ما رحم کن، تو الله ما هستی. پس ما را بر قومی که دینی تو را انکار کرده اند و پیامبرت را دروغ برآوردند پیروز گردان. شما ترجمه معنای سوره بقره یعنی گاو را شنیدید. از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر به زبان تاجیکی. اگر ترجمان و یا ما در کجای به خطا راه داده باشیم، طلب دعا میکنیم که الله تعالی ما را بیامرزد.